امور تقاضا می نمایند. که به صورت مستقیم در آجندا سهیم هستند، رول و یا نقش کوهاست داده شده است که دارای یک سلسله مسئولیت ها و صلاحیت هایی هست که می خواهیم متوجه آن باشید. لطفاً در بخش های هاست منیجمنت که شامل روشن و خاموش نمودن مایک های سایر حاضرین، صلاحیت های کامرا و صفحه، صلاحیت های ریاکشن و چت باکس و حاضری و اجازه نامه ورود می باشد مداخله ننمایید. این بخش مربوط تیم تکنیکی دانشگاه می شود. ضمناً در صورت روشن ماندن مایک های حاضرین و یا بیرون نمودن اشخاص و افراد ناخواسته از جلسه اقدام ننمایید. در صورتی که تعداد اشتراک کنندگان به حد اعظم برسد، تیم تکنیکی برای ثبات و نظم جلسه لینک را بسته نموده و ممکن در حدود 50 ست اضافی را به شکل رزرو خالی نگه دارد. از این رو در صورت آمدن درخواست های اشتراک شما اقدام به اکسپت نکنید. از همه مهمتر این که اگر می‌خواستید جلسه را نسبت به هر مشکلی ناخواسته وقت‌تر از مدت زمان معین ترک نمایید و یا به هر دلیل که شده است، لطفاً از فشار دادن گزینه End Call for Everyone که بعد از کنسل برایتان ظاهر می شود جداً خودداری نمایید. حتی ترجیح می دهیم که از گزینه کنسل به صورت کلی پرهیز کنید و مستقیما تب و یا برنامه گوگل میتتان را کلوز یا بسته کنید. دوم، از سایر حاضرین و اشتراک کنندگان در برنامه تقاضا به عمل می آوریم تا پیام های چت باکس را صرفاً غرض سوالات و مسائل مرتبط به برنامه استفاده نمایند. هرگاه معلومات غیر مرتبط توسط افراد پرسیده شد، ممکن شخص مذکور از جلسه حذف گردد. بر علاوه از همه حاضرین جدا تقاضا به عمل میآریان برنامه استفاده نکنند. این گزینه صرف در بخش سوالات و جوابات مورد استفاده قرار می گیرد. شما می توانید جهت ابراز نظرتان از بخش ریاکشن ها استفاده کنید و در استفاده از آن نیز منصفانه عمل نمایید. لازم به ذکر است که هرگاه در جریان برنامه ارتباطتان قطع شد و یا بیرون شدید، دوباره می توانید از طریق لینک اصلی وارد شوید. همچنان اگر به کدام مشکل تکنیکی برخوردید، می توانید با مدیر صاحب مربوط که با شما لینک برنامه را شریک ساخته است در تماس شوید و اگر مشکل اساسی داشته باشید، آنها تیم نشرات را در جریان خواهند گذاشت. سوم، آجندای برنامه با سایر اشتراک کنندگان از قبل در اشتراک گذاشته شده است. از این رو تغییرات در آن و یا درخواست تغییر در روند آجندا سبب مشکلات برای تیم عاملیت وبینارها و کنفرانس ها خواهد شد و از سایر مقامات دانشگاهی تقاضا به عمل می آید که در این زمینه با ما همکار باشند. تشکر از حضور پربارتان. خوش آمدید. به نام خدای شفیع و صبور، خداوند دانش و نور، خدایی که هنوز نفس بر ما روا داشته و فرصت حضور در یک گرد همایی دیگر را برای ما عطا کرده است. سلام بر شما نازنینانی که واژه را با دل میشنوید و معنا را با جان در میابید. شما که با نفس گرم و اندیشه چراغی در شب چالش ها برمی افروزید و با نگاهتان روح شعر را در کالبد زمان جاری می سازید. عرض درود و سلام پر از انرژی نثار تمام فرهیختگان حاضر در جمع امشب، به ویژه محضر با سعادت رهبری دانشگاه، رئیس و بنیانگذار دانشگاه آنلاین زن جناب محترم پوهنیار عبدالفرید سالنگی، استاد فریده حیدری، معاون صاحب اداری و مؤسس دانشگاه، محترم پوهنمند سهیلا عرفانی، معاون صاحب علمی و محترم استاد عادل زمانی، معاون صاحب امور معسلان. همچنان سلامی دارم به اعضای محترم هیئت رهبری دانشگاه، محترم دکتر محمد ظریف علمستانکزی، محترم دکتر زمیر اسمرایی، محترم دکتر نصرت الله فقیری، محترم دیپلم سید احمد ابراهیمی و محترم استاد فایزه زیرک و مهمانان گرامی برنامه امشب، رؤسای دانشکده ها، آمر صاحبان گرامی و مدیر صاحبان گرانقدر.
به یکی دیگر از وبینارهای دانشگاه شمول دانشگاه آنلاین زن که به میزبانی دانشکده زبان و ادبیات تحت عنوان نقش انگیزشی ادبیات در مواجهه با چالش‌های اجتماعی می باشد، خوش آمدید. خوش آمدید ای همسفران واژه و معنا. شب پر از احساس، پر از تأمل و لبریز از آگاهی در پیش رو داریم. شبی که ادبیات، این گوهر بی‌بدیل بشری، قرار است مرهمی باشد بر زخم‌های خاموش و صدایی شود برای ناگفته‌ها. سپاس که با حضور روشنتان این شب را جان و جلا بخشیده اید. بیایید با هم از دشت واژه‌ها خوشه چینی کنیم، در آینه شعر بنگریم و از فانوس ادبیات نوری برای عبور از تاریکی‌ها برگزینیم. اکنون گرد هم آمده ایم تا از نقش انگیزشی و روح بخش ادبیات سخن بگوییم. از آن لحظه هایی که یک بیت شعر با یک جمله نغز می تواند انسانی را برخیزاند، ذهن را بیدار سازد و جامعه را به حرکت وادارد. در عصری که چالش های اجتماعی چون موج های پی در پی کشتی زندگی را تکان می دهد، ادبیات می تواند سکاندار امید و بیداری باشد. در آغاز برنامه از محترم زهره میرزاد احترامانه تقاضا می کنم تا با تلاوت آیات چند از کلام الله مجید برنامه امروزی ما را آغازگر شوند. بانو زهره میرزاد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا فويل يومئذ للمكذبين الذين هم في خوض يلعبون يوم يدعون إلى نار جهنم دعا هذه النار التي كنتم بها تكذبون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وصلى الله تعالى على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وطن جنت نشان دی ګلان پکې کرمه وطن جنت نشان دی ګلان پکې کرمه پر ما د روح نه ګران دی ګلان پکې کرمه د الله تعالی په سپېڅلي نامه چې رحمان او رحیم دی. په ډېر درنښت سره خپل د مینې او احترام ډک سلامونه تاسې ټولو ګډونوالو ته او په ځانګړې توګه د پوهنتون رئیس صاحب ښاغلی پوهنیار عبدالفرید سالنګي، محترم مدیر صاحبان، محترم امر صاحبان، استادان او د نننۍ ماښام مېلمه ته محترم سید الدین رئیس صاحب ته چې خپل با ارزښته وخت یې زموږ د پرمختګ لپاره په نظر کې نیولی، خپل سلامونه تاسې ټول ته وړاندې کوم. د نن ماښام وبینار یو مهم ګام دی د زده کړې، پوهې شریکولو او متقابلې تجربې لور ته. موږ ډېر خوشحاله یو چې تاسې له موږ سره یاست څو یو ځای د دې پروګرام څخه خوند او ګټه واخلو. هیله یم چې دا ساعتونه به نه یوازې له معلوماتو ډک وي بلکې ستاسو لپاره او زموږ د ټولو لپاره یو نوی الهام وي. مننه کوم له اغلې زهره میرزاد څخه چې د ښکلي تلاوت سره یې زموږ زړونو ته ارامتیا ور په برخه کړه. ستاسې د ټولو په اجازه غواړم تر څو اوس هم د ښځې آنلاین پوهنتون یوه لنډه معرفي ولرم. د ښځې آنلاین پوهنتون کله چې د زده کړو دروازې په نجونو باندې وتړل شوې، خپل فعالیت یې په 2022 د دسمبر په 20 کې هر یو ښاغلی پوهنیار عبدالفرید سالنګي او میرمن فریده حیدري په مرسته پیل کړ چې د دوی په زیار او نه ستړي کېدونکو هلو ځلو د علم ډیوه یو روښانه لمر په څېر وځلېده او د تعلیم نه پاتو خویندو لاسنیوی یې وکړ چې دا یو ستر ابتکار او لاسته راوړنه ده چې د دوی په زیار او هلو ځلو پر مټ لاسته راوړل شوې ده. اوس مهال په دې پوهنتون کې اوسني او مخکیني
دولتي او خصوصي استادان او زیات شمیر علمي او فرهنګي وطنپال او په علم مین شخصیتونه خپل با ارزښته وخت یې د دې هېواد د راتلونکي نسل د هیلو د پوره کېدو لپاره پرته د کوم مادي امتیاز پر رضاکارانه او معیاري ډول وقف کړی دی. د دې هر یو نه د زړه له تله منندوی یو او د الله پاک نه ورته په دارایینو کې د سرلوړۍ او سعادت غوښتونکي یو. اوس مهال د ښځې په انلاین پوهنتون کې په 14 بېلابېلو پوهنځیو کې لکه مالجوي طب، ستوماتولوژي، فارمسي، قابلګي، حقوق، اقتصاد، انجینري، کمپیوټر ساینس، ژورنالیزم، شرعیات، ښوونه او روزنه، ارواپوهنه، کړنې او د ژبې او ادبیاتو پوهنځیو کې شاوخوا 14,000 محصلین په زده کړو باندې بوخت دي. په دې پوهنتون کې د تدریس ترڅنګ محصلینو ته د ظرفیت د لوړوالي لپاره لنډمهال او اوږدمهال پروګرامونه او ویبنارونه وړاندې کیږي چې نننی پروګرام هم یو له همدې لنډمهال پروګرامونو څخه دی. هیله مند یو چې د دې ښکلي پروګرام څخه خوند واخلئ او تر پایه له موږ سره پاتې شئ. مننه. شیر چراغی شد در کوچه های خاموش و ادبیات دستی که افتاده ای را بلند کرد. ما با کلمات قدم میزنیم از رنج تا امید و با هر مصرع جهان نو میسازیم از خرابه ها. در این قسمت از برنامه از تیم تکنیک احترامانه تقاضا به عمل می آید تا ویدیوی آماده شده معرفی مهمان امشب را به دست نشر بسپارد. جان و دل را فروغ. اسم بزرگوارشان سعدالدین محمدی می باشند. سعدالدین محمدی در سال 1998 میلادی در یک خانواده متوسط در شهر کابل در منطقه کارتیچار متولد شد. والدین سعدالدین با توجه به اهمیت آموزش و پرورش او به یادگیری مفاهیم دینی و اخلاقی در مساجد منطقه تشویق کردند. در سال 2004 میلادی سعدالدین محمدی به مکتب متوسط سید جمال الدین افغان پیوست. او با انگیزه و علاقه فراوان به فراگیری آموزش را ادامه داد. در سال 2016 به درجه اعلی از لیسه عالی خازی فارغ شد. در این مدت سعدالدین علاوه بر آموزش در امور تجاری خانواده نیز مشغول به کار بود و با پدرش در کسب و کار خانوادگی همکاری میکرد. در سال 2008 سعدالدین محمدی به دانشگاه کابل پیوست و در دیپارتمنت زبان و ادبیات انگلیسی شروع به تحصیل کرد. دوران دانشگاه برای سعدالدین محمدی فرصتی بود تا بتواند علاوه بر تحصیلات تخصصی در فعالیت‌های علمی و اجتماعی نیز شرکت نماید. در سال 2019 سعدالدین محمدی با تیم رضاکارانه مرکز آموزشی لینکن سفارت آمریکا در دانشگاه کابل پیوست. در آنجا به برگزاری سمینارهای آموزشی و فعالیت‌های علمی پرداخت و با دانشجویان و اساتید مختلف در تعامل بود. علاوه بر این سعدالدین محمدی به عضویت انجمن محصلان دانشگاه کابل و مرکز ابتکار خلاقیت دانشگاه درآمد. این عضویت‌ها با او این امکان را داد تا در فعالیت‌های اجتماعی و علمی بیشتر شرکت کند. در سال 2019 سعدالدین محمدی افتخار تدریس در دانشگاه کابل را به دست آورد. او به عنوان اسیستانت استاد به تدریس زبان انگلیسی در دانشکده‌های مختلف پرداخت و تجربیات خود را به دانشجویان منتقل کرد. این تجربه تدریس برای سعدالدین بسیار ارزشمند بود. در سال 2020 سعدالدین به مؤسسه توانمندسازی زنان و جامعه پیوست. در این مؤسسه او در فعالیت‌های مختلف از جمله توانمندسازی زنان، کمک‌های بشردوستانه، تغذیه و بهداشت شرکت داشت. او با انگیزه و تعهد فراوان به این فعالیت‌ها پرداخت و تلاش کرد تا بهبود وضعیت زنان و جامعه را کمک نماید. سعدالدین در سال 2022 از دانشگاه کابل فارغ التحصیل شد. او در کنار کار در مؤسسه توانمندسازی زنان و جامعه یک مرکز تحقیقی آنلاین راه اندازی کرد. این مرکز به همکاری محققان در بخش تحقیقات اختصاص داشت و هدف از آن ارتقای سطح علمی و تحقیقاتی جامعه بود. در سال 2023 سعدالدین محمدی تدریس در دانشگاه آنلاین زن را آغاز کرد. او با انگیزه و تعهد فراوان به این فعالیت پرداخت و با آموزش دختران محروم از تحصیل جامعه پرداخت. در همین مدت سعدالدین محمدی به عنوان عامل دیپارتمنت ادبیات انگلیسی و عضو کمیته امتحانات دانشگاه آنلاین زن و خدمت دختران محروم از تحصیل جامعه مشغول بود. ممنون و سپاسگزارشان هستیم.
هره ورځ نوې هیله ده. که پرون سخت و، نن بیا یو نوی فرصت دی. هیڅوک له لومړۍ ورځې بریالی نه وي. بریالیتوب د هڅو، صبر او باور زیږنده ده. ته ځواکمن یې، ته کولی شې. مننه له تخنیکي همکارانو څخه چې تل خپل زحمتونه د پروګرام په ښه نظم کې وباسي. ستاسې هڅې زموږ قوت دی. د پروګرام په دې دقایقو کې د رئیس صاحب سره په ډیر احترام ورنه بلنه کوم ترڅو راشي او زموږ سره خپل نیکې خبرې شریکې کړي. مهرباني رئیس صاحب. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند جان و خرد. سلام و عرض حرمت و احترام و جناب منصب علمی منصب نور و مسئولان، اعضای هیئت رهبری دانشگاه، رؤسای محترم 15 گانه دانشگاه آنلاین زن، آمرین محترم دیپارتمنت و نشرات، مدیر صاحبان عزیز، دانشجویان گرانارش و مهمانانی که مهمان ویبینار امروز ما هستند. خیلی زیاد خوشحال هستم که با گذشت زمان و با گذشت یک هفته دیگر دقیقاً ما در محفل و یا هم در ویبینار علمی دیگری قرار داریم که با یک موضوع خیلی خاص با ارائه جناب رئیس صاحب دانشکده زبان ادبیات محمدی صاحب بزرگوار که در پهلوی از اینکه کار اداری میکنن، تدریس میکنن، خداوند بهشان اجر نصیب کنه که ویبینار هم مد نظر گرفتن تا که از اندوختا و اندیشه هایشون بتانن دیگران هم مستفید بسازن. ممنون، سپاسگزارشان هستیم. و عنوان خیلی خوب و عالی را هم به ویبینار امروزی تخصیص دادن که ما فکر کنم که بیشتر مورد قبول و دانشجویان هستند و خواستگاهش هم میتونه که دانشگاه آنلاین زن باشه. ویبینار امروزی که همچنان که از عنوانش مشخص هست که بیشتر در اون مورد محمدی صاحب کار پرداختن، نقش ادبیات در ناهنجاری ها و یا هم در انگیزدهی، در انتقال تجارب، در تقویت و همدلی در اجتماع هست که چقدر میتونه نقشی را داشته باشه. ما وقتی که به این عنوان برخوردم به یادم آمد که ما اگر کتاب هایی را که تا به امروز خواندیم و میخوانیم همیشه دیدیم که نقش نویسنده ها، نقش شاعران در برجسته سازی ناهنجاری ها و در تقویت و همدلی، جناب منصف مایکتون باز است، در نقش و همدلی جامعه چقدر نقش بسزایی را میتونه داشته باشه. شما هرگاه کتابای تاریخ ورق بزنید، خصوصا اشعار شاعرای را که میخوانین، شاعرها را به دو دسته تقسیم میکنن. یکی شاعرای درباری هستند و یکی شاعرایی که نظام و حاکمیت‌های وقت را نقد کردند. طبیعتاً که در او وقت هم حاکمیت‌ها از نقش قلم و یا هم از قدرت کلام آگاه بودند که چی نقشی را میتونه در تحکیم و حاکمیتشان یا هم در برداشتن حاکمیتشان داشته باشد. یک مجموعه را زیر هر عنوان امتیاز میدادند تا که بتانند اونا در پایه های نظام مستحکم نگه دارند. با عنوان شاعر دربار حتما با شما زیاد شنیدید که شعر به خاطر زعما و یا هم با پادشاه ها یا زامدارای وقت میکشن. یک تعداد دیگر هم میامدن نقد میکردن که با نقدشان میتونستن که دیگرگونی را در جامعه بکنن وارد کنن. بنابراین ادبیات نقش بسیار زیاد بسزایی را در چند محور اساسی میتونه داشته باشه. نقش انگیزشی هستن که محمدی صاحب بیشتر با او خود پرداختن، نقش اعتراض، نقد و اعتراض هستن، میگونه نقش ایجاد همدلی هستند، نقش انتقال تجارب هستند. این نقشای بسزایی را در هر بخشش میتونه که بازی کنه. چون ادبیات گاهی وقت آنقدر میتونه که نقش بسازا و نقش سازنده را در جامعه اعمال کنه که از بنیاد جامعه را تغییر بده. چیدن کلمات، قدرت کلمات در دست شاعر و نویسنده هست، کسی که از او استفاده میکنه. و همه ما شاید در ذهن ما فکر و اندیشه های متفاوتی را داشته باشیم، اما ابراز آنچه را که میخوایم بیان کنیم متفاوت است. وقتی من که مثلا از بین مردم عوام برخواستم یا آنچنانی از علمیت برخوردار نیستیم یا نقش قلم هم آنقدر پررنگتر نسبت برای یک شاعر نیست، ما هر چی که بگویم 2 کلام 3 کلام که در قالب
ادبیات نباشه کسی نه داستان ما را میشنوه و نه هم به نظر ما گوش میکنه. اما یک کسی که شاعر است، یک کسی که نویسنده است، وقتی میاد که طرح هم مسئله میکنه، موضوعی را نقد میکنه یا موضوعی را میخواد تقویت کنه، او میتونه که نقد و دیدگاهش در دیگران منعکس بسازه، میتونه که ذهنیت سازی کنه. تو میفهمه که کلماتی را که به کار میبره چقدر از قدرت بالایی میتونه برخوردار باشه و چی تحول میتونه که کلمات در زندگی فرد و حتی در اجتماع میتونه وارد کنه، چون از قالب و یا هم از زاویه ادبیات داخل میشه. و به یادم است یکی از کتابایی را که معاصر هم گفته میتونیم که برش بگویم و یک وقت خواندم، با آن که میفهمیدم که این کتاب نویسنده که نوشته کرده جایش غلو کرده، چون حداقل اگر ما در اون زمان زیست نداشتم، کسایی را باش ملاقات کرده بودم، نشستم که در اون زمان اونا عملا بودن و جریانات به یادشان بود، اما به خاطر از اینکه از ادبیات بالای کتاب برخوردار بود، من این کتاب دو بار شما باور کنید که من رفتم، به خاطر چی که بتونم حداقل با فهم خودم در ادبیات و یا هم در مهارت نویسندگی یا مهارت سخنرانی خودم بتونم بالا ببرم. این کتاب دو بار خوندم. ما میفهمیم که محتوای چندان کتاب نداره، اما نویسنده آنقدر ماهر کلمات کنار هم، واژه ها را کنار هم چینده بود که چندین بار خواننده را وامی داشت کتاب باید بخونم. من نام کتاب نمیگیرم، اما کتاب عملا موجود داره و از کتابایی است که نویسنده‌اش هم هنوز حضور داره و حیات هست. این کتاب چنین کتابی هست که صرف به خاطر از کلمات و واژه هایی را که در او چیده شده است. در عین زمان شما باید باشه هیچ چیزی نمیتونه تحول ایجاد کنه. هر چیزی که تحول هم ایجاد میکنه روبنایی است، زیربنایی نیست. اگر شما فیلم میبینین، اگر شما یک واکنشی را میبینین که سریع هست، این تغییراتی است که روبنایی است، زیربنایی نیست. آنچه که تغییرات زیربنایی ایجاد میکنه این کتاب نویسنده هست که انسان تفکر انسان به دست خودش میگیره. شما دیدین حتما کسی را که گرویدی یک نظام نیست یا هم گرویدی یک تفکر اندیشه نیست، وقتی کتابی را که میخونه بعد از این میبینید که انسان مکمل تبدیل شده بعد از خواندن کتاب، چون امو انگیزه را که نویسنده به خرج داده به خاطر نوشتن از اون کتاب و یا هم از قدرت کلماتی که در اون کتاب استفاده کرده، خواننده را به خودش مجذوب میسازه تا که او را بتونه برای خودش بیاره، او را بتونه ملبس با تفکر که خودش داره با او بسازه، چون از قدرت کلمات استفاده کرده. و در عصر معاصر ما نیست. هر چقدر که فناوری پیش بره، تکنولوژی پیش بره، یادتان باشه در دیگر سایر در تمام بخش‌ها میتونه تاثیر خودش داشته باشه، اما کمترین نقش میتونه که در ادبیات داشته باشه. یعنی بگونی نیست که ادبیات مکمل چی کنه برداره، چون کسی که صحبت میکنه این دیگه نمیشه که مثلا تکنولوژی فناوری بر صحبت‌های از درست در دهنش منظم بسازه. کسی که می نویسه اینا نمیتونه مثلا فناوری بیا او را به شکل دیگه او را تغییر بکنه، ویرایش کنه، آرایش کنه کلماتش، الا اینکه او اندوخته داشته باشه، تفکر داشته باشه و بتونه چی کنه بنویسه. و چی جالب است که خاصگاه از این که من گفتم خاصگاه ادبیات میتونه دانشگاه آنلاین زن باشه، چون فطرتاً دختر خانم‌ها به ادبیات بیشتر اجر میگذارن و بیشتر علاقمند شفته و علاقمند ادبیات هستند. چی رمان نویسی باشه، چی سرودن شعر باشه، چی هم داستان نویسی باشه. از این خاطر است که میتونه که خواستگاه از این دانشگاه آنلاین زن باشه. بیشتر در این مورد نمیخوام صحبت داشته باشم، محمدی صاحب حتما در این راستا صحبت‌های خواهد داشتن، اما در بصورت کل میتونم بگویم که نقش ادبیات در تحول جامعه، چی در تاریخ، آنچه که از تاریخ ما گرفتیم نقطه مثبتش بگیریم و منفیش از زندگی ما بدور بسازیم، همینگونه در همدلی، همینگونه در نقد و نظر، همینگونه در انگیزه جامعه به خاطر ترقی و توسعه میتونه که نقش بسیار زیاد سازنده و نقش تحول آفرین و بنیادین باشه که محمدی صاحب بیشتر در اون مورد صحبت میکنه. اما از تمام شما دانشجویان عزیز خواهش میکنم که تا پایان صحبت‌های محمدی صاحب و زحماتی را که کشیدن بشنوین، از اندوخته‌ها و تجارب از او مستفید شوین. خوشبختانه دانشگاه آنلاین زن با مرور زمان، با گذشت زمان
داره جایگاه خودش در بین مردم افغانستان تثبیت میکنه و نقش محوری خودش داره ادا میسازه. هم ما در رشته هایی را که کارآفرینی میکنه، رشته هایی که بر ادبیات سر کارش هست، رشته هایی که با معنویات کارش هست، ما با تمام رشته ها را ایجاد کردیم و با تمامش رسیدگی میکنیم. تنوع رشته ای را کردیم به بار آوردیم و اینجا هر دختر میتونه که با آرمان و آرزوش به طریقه خودش برسه. دختری که در سرش فکر و خیال شاعری را داره، دختری که در فکر خودش میخواد که یک دیپلماتور باشه، دختری که میخواد رمان نویس شود، دختری که میخواد داستان نویس شود و دختری که میخواد که کسب و کار کنه، بره به مارکت، بره وظیفه پیدا کنه، اشتغال پیدا کنه، میتونه در فناوری و تکنولوژی همه به اختیار ما فصل خود ما اینجا برها چیز است که مهیا ساختیم. خیلی خوشحال هستیم که امروز شاهد از این بودیم که حداقل یکی دو تا از محصلین ما را عملاً از طریق دانشگاه معین زن صاحب اشتغال ساخته. با توظیفی را که براشان کردیم، با استلامی که با درس ما آمده بود، با اعتمادی را که مرجع بالای ما کرده بود و از ما خواهان از شده بود که این مسئله شما است، در صورت از اگر این دانشجو مسئله شما باشه ما را استخدام میکنیم. بسیار زیاد خرسند شدم از اینکه حداقل بحث دو دانه دختر تانستیم هم در ادامه تحصیلش کمک کنیم، هم درسش در راستای ما اشتغال زایی بگیریم و بتونه به خودش وظیفه کسب کنه. همینگونه در تمام عرصه دختری که میخواد که نویسنده شود، دختری که میخواد که شاعر شود، دکلماتور شود، حال و احوال هوای شاعری و اینا در سرش هست که میتونه که از این طریق استفاده کنه و به مقصد مراد خودش برسه. یک بار دیگر تشکری میکنم از دانشکده زبان ادبیات، از میزبانی گرمشان، از زحماتی را که محمدی صاحب متقبل شدن، از کیاست محترم نشرات که برنامه را تدوین دیدن و از تمام شما عزیزانی که در این برنامه اشتراک کردید. برای همتان آرزوی موفقیت میکنم تا درود دیگر بدرود. در ازدحام درد و دود کسی صدای شیر را شنید. نه تیغ بود نه سنگ، فقط کلامی نرم که بر دل دیوار نشست. کسی که قلم به دست گرفت نه برای نوشتن شکایت بلکه برای بیدار کردن خواب رفتگان شهر بود. از محترم پوهنیار عبدالفرید سالنگی، رئیس و مؤسس دانشگاه، بابت سخنان پربار و حمایت‌های همیشگیشان سپاس بیکران. ادبیات این گوهر ناب بشری از دیرباز تا امروز زبان دردها و آرمانها، صدای خاموشان و امید فردا بوده است. در دل تاریکی‌ها شاعران و نویسندگان با نور قلمشان مسیر روشنی را پیش پای جامعه نهادند. در روزگاری که چالش‌های اجتماعی ذهن انسان را درگیر می‌سازد، ادبیات است که همچون نغمه روح‌نواز انگیزه حرکت، ایستادگی و دگرگونی را در دلها زنده می‌کند. حالا هم نوبت می‌رسد به بخش اصلی برنامه، یعنی ارائه علمی توسط استاد سعدالدین محمدی، رئیس دانشکده زبان و ادبیات دانشگاه آنلاین زن. و از ایشان در کمال احترام تقاضا می‌کنم تا به بحث اصلی برنامه بپردازد. رئیس صاحب، صحنه در اختیار شماست، بفرمایید. سلام استاد، سلام خدمت همه حاضرین، جناب رئیس محترم دانشگاه پانمان عبدالفرید سالنگی، معاون صاحب علمی که نمیدونم هستن یا خیر، جناب معاون صاحب مسئولان ما، بانو عادل زمانی، رؤسای دانشکده های ما، هیئت رهبری ما، استادان محترم، مسئولان محترم و همه بزرگان عزیز، امید دارم که همتون خوب و صحتمند و سر حال باشین. خیلی خوشحال هستم که بازم در یک وبینار با شما هستم و میتونم که چیزی را بیان بکنم. البته ما قسم برنامه را جور کردیم که شب ما از شما هم بشنوم، از شما هم نظری بگیرم، ولو در حد یک تک باشه یا ریزینگ هند باشه، ولی حداقل بهتر است از اینکه شما فقط چوب باشین ما صحبت کرده برم. خیلی خوب است که من واقعا بسیار متاسف هستم، فکر کنم که با همکاران مانود نتونستم برسانم امی صلاحی داره. I don't know why.
فکر کنم بهتر است که برای فعلا خودم سلاید شو بکنم. خب البته یک موضوع خوب یادآور شدم میگی به دلیل از اینکه اینترنت کابل واقعا خراب بود و به دلیل از اینکه مشکلاتی وجود داشت، امروز مشکلاتی که من داشتم، واقعا من ابتدا فکر میکردم باید زودی خلاص شود همین اسلایدهای ما، ولی بعداً به دلیل از اینکه به من وقت کم ماند، من کم زیر فشار و زیر استرس بود. این استرس و فشارم خیلی خیلی تاثیر داره بالای از اینکه آدم آهسته آهسته می انگیزه خود از دست بده. موضوع خیلی خوبی است و باید یادآور شم که خب طبعا تاثیر خود را خواهد داشت بالای ارائه ما. امیدوارم که ارائه خیلی خوبی داشته باشیم و بتونیم که با بهترین وجه برنامه را پیش ببریم. البته موضوع ما نقش انگیزشی ادبیات در مواجهه با چالش‌های اجتماعی است. یعنی ادبیات چگونه میتونه انگیزه بده به ما در این شرایط سخت، در این شرایطی که ما با چالش‌های بسیار زیاد اجتماعی در جامعه خود ما مواجه هستیم. درست است؟ موضوع خیلی انشاءالله عالی است و من امیدوارم تا آخر باشین و از شما هم بشنوم، نظریات شما را من داشته باشم. انشاءالله که دارین اسلاید داره. درسته؟ ما در وبینار قبلی ما یک فهرست داشتم. خب فهرست داشتم که نشان داده بودم که خب تا آخر برنامه ما چی ها خواهد داشتیم، ولی بعد جناب استاد پرواز عزیز گفتن که والا این فهرست یک دیدم، گفتم که والا یک گلاس چای یک ترموزک من بگیرم باید بشینم دیگه چندین ساعت ما دوام خواهد کرد. به خاطر گفتم که بیا که بار فهرست نسیم هیچ فهرست باشه. یک سوال خیلی مهم است که باید درباره موضوع از شما بپرسم. تا حال شده داستان، شعر یا پیام انگیزشی که به انگلیسی ما رو کوتس میگیم در شما خوانده باشین و باعث شده باشه که امید و انگیزه به زندگی پیدا کرده باشین؟ If yes, just like. If no, dislike. Yeah? اگر واقعا این کار شده در زندگی شما میشه لایک بکنین و اگر این کار هنوز هم در زندگی شما نشده میشه شما دیسلایک بکنین، یعنی عدم لایک بکنین. yeah? فقط بگذارین ببینیم که چگونه هست موضوع. فکر میکنم که بیشتر ما یعنی بیشتر داستان، شعر یا پیام انگیزشی خواندن و باعث شده که اینا انگیزه بگیرن در زندگیشون تغییر وجود پیدا. من البته اول میخواستم که بسیار زیاد اما تو رسمی و اکادمیک صحبت بکنم، بعدن گفتم که نه، بهتر است که اما تو آزاد آدم صحبت بکنه و این آزاد صحبت کردن باعث میشه که ما بیشتر با هم دیگر احساس نزدیکی بکنیم و بیشتر گپ های ما، صحبت های ما به دل هم دیگه ما چنگ بزنه. تشکر بسیار زیاد از نظریاتتون، از لایک هایتون. خب قبل از اینکه هر موضوع ما بخوایم توضیح بدیم، چه بکنیم، با میگه برای بلایش باید بفهمیم که برای بلای از چی هست که ما واقعا روی موضوع صحبت میکنیم، اما متغیرهایش ما باید که توضیح بدیم. در مفاهیم اولین چیزی که خیلی خیلی مهم است انگیزه هست. ما باید واقعا بفهمیم که انگیزه چی هست. واقعا بسیاریا نام انگیزه شنیدن، کلمه انگیزه بسیار زیاد شنیدن، ولی واقعا نمیفهمن که انگیزه چی هست و انگیزه چگونه میتونه که به اینا در زندگی کمک بکنه. انگیزه را خب چنین تعریف میکنن که انگیزه به طور ساده نیروی درونی یا بیرونی است که فرد به انجام یک رفتار یا دستیابی به یک هدف خاص ترغیب و هدایت میکنه. به بار دیگر انگیزه دلیل یا محرک است که باعث میشه انسان کار را آغاز بکنه، ادامه بده و برای رسیدن به هدف تلاش بکنه. یعنی اون نیرویی که در داخل وجود به وجود میاد، یک نیرو، یک انرژی که به وجود میاد داخل بدن انسان و او باعث از این میشه که انسان تحرک پیدا بکنه به سوی کاری، به سوی هدفی، به سوی فکری که داره، اونمو را انگیزه میگن. یعنی هر زمانی که شما اشتیاق پیدا کردین، شوق پیدا کردین به یک کار که ولم بخیزیم یک کار بکنیم، بخیزیم که درس بخونیم، بیاین که درس بخونیم، بیاین که یک فعالیت بکنیم، بیاین که پیش یک کار سرچ بکنیم، بگردیم که چگونه موفق شویم. همش ایجاد انگیزه است. انگیزه ایجاد شده که شما پیش کار میکردید. در حقیقت انگیزه به خاطر هر کار لازم است. ولو بدون انگیزه هیچ کاری صورت نمیگیره. حتی عبادتی که انسان میکنه به خاطر یک انگیزه است.
همان و انگیزه از همون مثلا رسیدن به خداوند است، خوش نگاه کردن خداوند است، رفتن به جنت است. انگیزه میتونه بدون نوع باشه. یکی انگیزه درونی است و یکی انگیزه بیرونی است. انگیزه درونی کدام است؟ وقتی است که به دلیل علاقه شخصی، لذت یا رضایت درونی یک کار انجام میدیم و این از داخل وجود انسان واقعا نشأت میگیره، از داخل وجود خودت تو انگیزه میده و این مثل یا اینترنت رئیس فکر کنم که مشکل پیدا کرد، چون در دو دیوایس کانکت هستن، هر دو از اینترنت استفاده میکنه، ضعیف است. حقیقت که سلایت ها رو روان میکرد که شما نشر میکردن، خودش از یک دیوایس اینترنت استفاده میکرد. در هغه چې تخنیکی مشکلات زموږ سره یو ځای کېږي تر هغې لږ زره په تمه پاتې کېږو. خیر دی، هېڅ مشکل نشته، انشاءالله چې هر څه به سم شي. فقط ستاسې د ټولو تحمل لږ زره غواړو. دانشجویان عزیز، تا که محمدی صاحب برمیگرده میخوایم صحبت هایی را داشته باشیم. انشالله که سمستر جدید به شکل درست آغاز کرده باشید. خوشبختانه به این سمستر ما استادان خیلی خوب، فوق العاده با استعداد که از تجارب علمی بالای برخوردار هستند، همچنان از سویه تحصیلی بالای برخوردار هستند، در خدمت شما قرار گذاشتیم. محمدی صاحب بر وقتی که اینترنت من اوکی شد، باز ما را مطلع بسازید. در خدمت شما هستند و بررسی خود ما را که داریم به شکل بسیار درستش درسایتان داره، جریان داره و به شکل درست نرمالش درسایتان پیش میره. کوشش کنیم، تلاش کنیم که استادایتان اصالتان راضی نگه داشته باشن، احترام حفظ کنیم، نظم و قانون و دیسیپلین دانشگاه را مد نظر داشته باشیم تا که به شکل درستش امور تحکیم پیدا کنه. چون از شما در بدل خدماتی که براتان میشه دیگر هیچ چیزی خواسته نمیشه که قانون و مقررات، نظم و دیسیپلین دانشگاه را مراعات کنید تا خدای نخواسته اخلال نشه پروسه تدریس و تا که بتانه بی فضایی که برای شما مساعد شده به شکل درستش مساعد شده که بتانین از تجارب و علمیت استادانتان برخوردار شوید. نسبت به سمسترهای گذشته، یک سمستر فوق العاده خیلی عالی آغاز کردیم. استادای خیلی خوبی داریم، ان شاء الله در خدمت شما هستن. محمدی صاحب هستین؟ ما کدام بسته است؟ من خدمت محمدی صاحب دیدیم حضور پیدا کردیم، ما کدام بسته است. بتانین از تجارب از اون استفاده کنیم. خصوصا ما در بخش دانشکده زبان ادبیات یک انجمن داریم به نام انجمن بانو، نام خدا خیلی زیاد فعال است. ما تا جایی که آگاهی حاصل نبودیم، دخترای خیلی خوبی عضویت از این انجمن دارن که هر کدامش از خودش دیپلماتور هستن، نویسنده هستن، رمان نویس است، کتاب نویس هستن. این فرصت و زمانش است که شما از این وقت استفاده کنید. استادای خیلی خوبی را فضل خدا به دانشکده زبان ادبیات ما جذب کردیم که استادای دانشگاه کابل هستن. هر کدامش تجارب زیاد علمی، کارنامه زیاد علمی، آثار علمی دارن، از اونها استفاده کنید. این میان خودتان میتونید که آماده بسازید و از اندوخته و اندیشه از اونها بتونید استفاده کنید. هر کدامت میتونید نویسنده شوید، رمان نویس شوید، دیپلماتور شوید، شعر بنویسید، از این فرصت ها استفاده کنید.
که این انجمن خوشبختانه ما در تشکیلات دانشکده زبان و ادبیات داره. انشالله در هفته‌های آینده کدام برنامه دیگر هم دارن و با دانشگاه آزاد اسلامی است فکر کنم که کدام برنامه ادبی هست که برگزار میشه بین دانشجویان دانشکده زبان و ادبیات دانشگاه آزاد اسلامی ایران و همچنان دانشگاه آنلاین زن. یعنی که انشالله شاید از برنامه هم خواد بودیم که اشتراک از هر دو طرف هستن، هم مسئولین از اونا و دانشجویانشان هم ماستن که نمیفهم که تحت چه تدابیری برگزار میشه در روی کدام مکانیزم انشالله برای شما اطلاع رسانی خواهم کرد. حتی از کسانی هستن مثلا مسئله طب هستن، شما دانشجوی طب هستین اما علاقه برای بخش ادبیات دارین، دکلماتور، شعر و اینا، بتونید به انجمن بپیوندید، اینو تقویت کنید. این موضوعاتی بود که با استفاده از فرصت من خدمتتان گفتم تا مشکلات تحریکی محمدی صاحب رفع شد و دوباره حضور پیدا کنم و بتونید که از اندفته‌های از اونها استفاده کنید. انشالله همکاران تکنیکی با محمدی صاحب تماس داشته باشین که اینترنتشان اوکی شه و اگه شه سلایت‌ها را خدمت شما روان کنند، خودش از یک دیوایس استفاده کنه تا که اینترنتش به شکل درستش آماده شود. و همچنان دانشجویان عزیز یادتان باشه که من میخوام موضوع دیگر خدمتتان بگم است که ما هر تغییراتی را که در دانشگاه میاریم به خاطر بهبود کیفیت تدریس و نظم دیسیپلین است. یادتان باشه هیچ کسی دایی دوست داشتنی تر از ما نیست که دل سوزان‌تر از ما نیست که دلش به ما میسوزه. بنابراین هر کاری که ما میکنیم بر مبنای نیازمندی هست که ما دست به اصلاحات میزنیم. از شما خواهش میکنیم که با تصامیم میره که هیئت رهبری دانشگاه، هیئت اداری دانشگاه و همین گونه مدیر صاحبان شما میکنه اجر بگذارید و در تطبیق از اون تصمیم کمک کنید، نه اینکه مخالفت کنید، نه اینکه خدای نخواسته بیاین اعتراض کنید و یا هم به گونه دیگه، چون بعض مسائل است که شما خبر ندارین، برای شما واضح گفته نمیشه. بعض مسائل است که نیاز تا وضاحت بیشتر داره، ما لازم نمیدونیم که برای ما رو بگیم. هستن کسانی که حتی علمی زمینه نسبی تحصیلی که برای شما مسائل شده است اخلال میکنن. ما عملا تو این اشخاص تشخیص دادیم، فایلای صوتیشون پیش ما هست، پیامای اسکرین شاتشون از گروپایی که دارن هست. همون موارد نزد ما هست که مصلحت است، نمیتونیم این کارا برای هر کدام شما بیم مثلا آشکارا تک تک برای کدامتان بگیم، اما چون این چیزایی وجود داره در دانشگاه. ما از شما خواهش میکنیم که هوشیاری خودتان حفظ کنید. چوب و سوخت کسانی که تخریب میکنن، کسانی که دست تخریب کارانه دارن، چوب و سوخت از اونا نشین و کوشش کنین همین زمینه‌ای که براتون مسائل شده درستان رو بخونین. پشت گروه بازی ها نگردین. ما را چیزی که خراب کرد در افغانستان این گروه بازی ها بوده. حالا که ما قبول دارم، حالا که ما قبول ندارم، یک تعداد صنف قبول میکنه باز 5 دیگه قبول نمیکنه. نه خیر، این گونه ما را با بیراه هم میبره. این راه درست نیست. این تجربه را که ما داره راه درست نیست. بگذاره تصمیمی را که دانشگاه میگیره با تصمیمش عجب بگذاره. ما تصمیمات را که میگیریم شاید بسیاریش درست نباشه و بسیاریش مطابق ما میل شما نباشه، اما از روی ناگزیری هستن. دیگر راه نداریم، چاره نداریم. اما بایدتان باشه که ما میخوایم که دانشگاه ترقی کنه، ما میخوایم که زمینه خوبتر و درستتر فراهم برای ادامه تحصیل شما شود. بنابراین کسایی که از بیرون شما رو دیکته میکنن، کسایی که از بیرون سیب و سرخ و سفید برای شما نشان میدن که عملا ما پیام‌های را گفتم داریم، فریب از اونا رو نخوریم. اونا اگر خودشان واقعا دلشان به شما میسوزه چی کار میکنن؟ هر کسی که وقتی که میاد شما رو دیکته میکنه که این کار کنین اون کار کنین، خودت بگو چی کار میکنی. یا راه بدیل بر نشان بده. دانشگاه آنلاین زن مرجع نه و مرجعی که خودت میخوای در اون مرجع ما برید درس بخونی. تا اول از ابتکارات خودت بیا بگو. حالا اینجا خیلی یک زمینه مسائل شده است، اینجا اومده حداقل چند صد دختر یا هم چند هزار دختر اومده درس میخونه. تو خودت چی کار کردی؟ این سوال ازش مطرح بسازی. و دوم یک جمعی که همین جامعه در خدمات رضاکارانه را انجام میده، در بدلش چی دریافت میکنه؟ پاداش از اینجا چی هست که شب روز کار میکنه؟ اینجا خود تجارت نیست، بزنس نیست، از شما کسی پول نخواسته. این موارد براتون گفتم که دستای در کار هستن، هوشیار باشین، فریب نخورین. توطئه زیاده در هر کاری که به شکل مؤثرش انجام شده، در وجود توطئه هم هست. فریب توطئه را نخورین، فریب دسیسا را نخورین. عملاً چیزی را تا که بچه‌شون تا ندیدین قبول نکنین. و بفهمین
پیش خودتان محاسبه کنین که امیال اینی شرایطی که هست که امید به نفعتان است و به ضررتان است. از این استفاده کردن میتونید یعنی نفع نقصتان خودتان میفهمید. اینی موارد من نظر داشته باشین که با استفاده از فرصت نخواستم که بگویم تا محمدی صاحب تنتشان پیش و دوباره دن که شما هم حضور داشته باشین. در این موارد بسیار زیاد اساس باشین. سمینارها و وبینارهایی را که برگزار میکنیم اشتراک کنین، استقبال کنین از مهمانی که میاد اینجا برای شما آماده میکنه، سلایت آماده میکنه و چیز میکنه، آمادگی میگیره. خود وقت ما در این سمستر خوبترین دکترا را کسانی که سویه تحصیلی دکتر هستند در پانتونها و دانشگاه های دنیا وظیفه اجرا کردن و استاد هستند عملا جذب کردیم در خدمت شما هستند. اینمی اعتباری است که دانشگاه آنلاین زن کسب کرد. عملا با صنفایتان میبینید در بخش طب میبینید، در اقتصاد میبینید. من امروز با یک دکتر صحبت کردم که از ایران به جواب ما پیوسته است. عملا برنامه تلویزیونیش برای ما روان کرد در تلویزیون‌های ایران. او را به خاطر از اینکه نخبه هست ازش استقبال میشه و دعوت میکنن پای صحبت از او مینشینن. آماده که در خدمت شما باشه که هم قریب ان شاء الله میفهمم دو رشته ماستری دارن، در یک رشته دکترا دارن، در یک رشته دیگه هم یک رشته مجزای دیگه هم لیسانسشان هست. یک دختر خانم از حتما ان شاء الله برات معرفی میشه. یکی از نمونه را براتون گفتم. همین گونه دیگر را معرفی کردیم از یک هموطن دیگه ما را که سویه تحصیلی دکتراست در آمریکا فعلا استاد هست. اینا آمدن که دست شما را بگیرن، اما اینا را باید شما نگاه کنین، حفظ کنین، احترام برشان بگذارین و ارزشگرا باشین. چون در بعد اینا هیچ نوع مزدی از ما نمیخوان و پاداش نمیخوان، آمدن خدمت برای جامعه افغانستان رو به شما کنن. این موضوعاتی است که خواستم براتون بگم. این موارد مد نظر داشته باشید. محمدی صاحب هستین، شما آنلاین شدین اما نمیفهم که تنتتون پیش شده است یا نه مایکتون بسته است. محمدی صاحب من نکوم رئیس صاحب تر څو چې زموږ سره مدیر رئیس صاحب لاین ته کېږي نو هغې پورې به تاسو ته یو متن وایم. بعد د هغې نه که انشاءالله رئیس صاحب زموږ سره موجود او انشاءالله چې ویبینار به مخکې یوسو. بریا د زړونو کار دی نه د بخت. هر څوک خوبونه لري خو یوازې زړور خلک یې تقویوي. که ته نن هڅه وکړې، که ته نن قرباني ورکړې، نو دا معنا لري چې ته د سبا لویو بریاو لپاره جوړ شوی. ستونزې به راشي، خلک به شک وکړي، خو ته باید پر ځان باور ولرې. تل یاد ولره غرونه د هغه چا لپاره هم لوړ ښکاري چې پورته کېدونکو ته لري. هو رئیس صاحب مهرباني ستاسې اواز لرو، مهرباني وکړئ. تاسې زموږ غږ لري؟ تشکر بسیار زیاد. واقعا پوزش میطلبم. نمیدونم چرا امشب تمام وای فای های کابل خراب است، دی اس ال و سیم کارتم دیگه به او توان نیست که بتونم کوشش به لپتاپ. ولی تشکر بسیار زیاد. همکاران عزیز اگر میشه همین اسلاید شیر بکنید شما که سر اینترنت ما زیاد فشار نباشه. سمه ده رئیس صاحب تاسې خپل خبرې زموږ سره شروع کړئ. انشاءالله چې تخنیکي همکاران به سلایدونه شریک کړي. مهرباني. اوکی. من تا وقت شیر میکنه ولی خدا کنه خراب نشه. ولی اگر بازم مشکل پیدا شد باز دیگه ما شیر نمیکنم. شما شریک نسازین، بگذارین که همکاران دیگه ما شریک بسازن که باز تنش کارش مواجه نشه. همکاران تکنیک لطف کنیم به سلایت ها را دریافت کردین شریک کنیم. چشم کنم با چشم. توجه کنم از دو دیوایس داخل شدین، یک دیوایس تان خاموش کنیم که تنت از دو هم به این اضافه شود. بله من یک دیوایس برام اومدم جناب رئیس. تشکر. خب رسیده بودیم سر موضوع انگیزه. فکر میکنم گفتیم که انگیزه یک نیروی درونی یا بیرونی است که فرد را به انجام یک رفتار، دستیابی به هدف یا به انجام یک کار برش نیرو میته، برش همو انگیزه میته و انرژی میته، برش انرژی میته. بعد ما دو نوع انگیزه داریم، انگیزه درونی و انگیزه بیرونی هستن. انگیزه درونی او انگیزه هایی هست که از داخل وجود ما نشأت بگیره. این به دلیل علاقه شخصی که ما داریم، لذت یا رضایت درونی که ما می داشته باشیم به خاطر انجام یک کار یا رسیدن به یک هدف، این میتونه که به وجود بیاید در داخل وجود ما. ولی نوع دیگه انگیزه بیرونی هست. انگیزه بیرونی کدام است؟ او انگیزه هایی که از طرف بیرون یک فورس بالای ما وارد میشه تا ما یک کار را انجام بدیم. حالا انگیزه های بیرونی من نمیخوام زیاد روی روانشناسی صحبت بکنم، ولی الحمدلله از دانشگاه روانشناسی ما هستم
استادان محترم که اونا بیشتر نشأت میگیره از استرس هایی که با وجود میاد. حالا استرس میتونه مثبت باشه یا منفی باشه، ولی چی استرس مثبت باشه چی منفی باشه این میتونه که باعث یک انگیزه بیرونی شود و انگیزه بیرونی را برای ما با وجود بیاره. بریم به یک سوال، همتون لطفا جواب بدین. آیا شما به خاطر زندگی کردن، به خاطر اهدافتان، به خاطر مشکلاتی که وجود داره و میخواین راه حل بهش پیدا بکنین، آیا انگیزه دارین یا خیر؟ اگر انگیزه دارین لطفا لایک بکنید و اگر انگیزه ندارین دیسلایک میشه بکنید. بیاین ببینیم چند نفر ما انگیزه دارن فعلا در میان 385 نفری که وجود داره. یک مسعود به نام غلامی انگیزه نداره، یا بعض دیگه که انگیزه ندارن. خب انگیزه یک چیز بسیار ضروری است و تا که ما انگیزه نداشته باشیم نمیتونیم یک کار رو انجام بدیم. پس انگیزه واقعا لازم است و باید ما داشته باشیم. مفهوم دیگه که خیلی مهم است هدف است. هدف به معنای نتیجه است که یک فرد، یک گروه، یک سازمان در پی رسیدن به او است. هدف میتونه یک خواسته باشه، برنامه یا مقصد مشخص باشه و یا تلاش ها و فعالیت هایی باشه که با خاطر رسیدن به او ما همیشه کار میکنیم. یعنی یک خواسته ما داریم، یک نتیجه وجود داره و ما به صورت فردی یا گروهی یا به صورت سازمانی در پی از این هستیم تا به او خود برسانیم و به او برسیم. پورا به نام هدف میگن. با بیان دیگر میتونیم بگوییم که هدف یعنی چیزی که میخوایم به او برسیم، یک وضعیت مطلوب در آینده است که به خاطر تحقق از اون اقدامات را انجام میدیم و میخوایم که واقعا برسیم، پس او را هدف میگن. حالا بیاین یک آیس بریکر دیگه داشته باشیم. هدف شما در زندگی فعلا چی هست؟ شما میتونید که در مسیج باکس نوشته بکنید. همکاران عزیز اگه میشه مسیج باکس یک بار باز بکنید. بیاین ببینیم که هدف بسیاری از ما که اینجا هستیم در زندگی چی هست. اسلایدها شیر نشده؟ مسیج باکس باز هست، شما میتونید که هدفهایتان نوشته کنید. بیاین یک دقیقه وقت بدید. just write it. فقط نوشته کنین در مسیج باکس، نیاز نیست که دستتان بالا بکنید. میگه سارا احسان میگه زندگی رو به معنای واقعی زندگی کردن این هدفشان است. اولین دختر میلیاردر در خانواده خود باشم، خود بتوانم رشد بشم و خدمت به فامیل خود بکنم. یک نویسنده با سواد بودن، بیل نشدن، وب دیزاینری جالب است، خیلی عالی است. هدف من دکتر شدن است، مشهورترین فرد دنیا باشم. I want to be like a great English teacher in the future. پیشرفت در علم دین، بهترین دکتر باشم، ساختن خود جامعه. واقعا ببخشید کسی از پیش ما. من میخوام برم اسپانیا و زندگی خوشبختانه داشته باشم. خب تشکر بسیار زیاد، برای فعلا کافی است. خب بسیاری از مواردی که شما ذکر میکنید اینجا هدف نیست، بیشتر یک آرزو هست. و ای که ما چگونه آرزو را به هدف بتونیم تبدیل بکنیم ما در اسلایدهای بعدی خود خواندیم. تشکر بسیار زیاد، سلامت باشید. بخاطر که وقت بیشتر گرفتن نشه نمیتونم همگی رو بخونم از همگی. خب تشکر بسیار زیاد از اینکه اسلایدها رو شیر میکنید. بریم به مفهوم سومی و مهم ما، او چالش هست. چالش چی هست؟ حالا ما هدف ما، موضوع ما چی بود؟ نقش انگیزشی ادبیات در مواجهه با چالش‌های اجتماعی. حالا موضوع مهم اساسی که با وجود میاد چالش هست. که چالش چی هست؟ چالش به وضعیت گفتن میشه که در او با مشکل، مانع یا موقعیت سخت و پیچیده آدم روبرو میشه و نیاز به تفکر، تلاش و راه حل مناسب داریم تا از اون ما عبور بکنیم. یا به عبارت دیگر میتونیم بگوییم که چالش یعنی امتحان برای توانایی‌ها، دانش یا اراده ما، چیزی که ما را به مبارزه میطلبه و باعث رشد و پیشرفت میشه اگر درست با او ما برخورد بکنیم. چالش هر آن چیزی است که مانع پیشرفت ما شود. زمانی که ما میخوایم پیشرفت بکنیم، زمانی که ما میخوایم به جایی برسیم، زمانی که ما هدفی داریم، زمانی که ما آرزویی داریم و نمیتونیم به او برسیم، دیگه بفهمین که چالش با چالش روبرو شده. چالش در مقابل ما آمده. موانعی که در
در فرارای پیشرفت ما، در فرارای هدف ما قرار میگیره، او را چالش میگن. او را چالش میگن. حالا بعد از اینکه ما مفاهیم گرفتیم که خب انگیزه چیست؟ انگیزه یک نیروی هست که باعث میشه که ما یک کار یا فعالیت انجام بدیم. چالش چیست؟ چالش یک موانعی است که مقابل پیشرفت ما قرار میگیره. و هدف چیست؟ هدف همون نتیجه است یا خواسته هایی است که میخوایم ما به او برسیم. حالا به ما میرسیم که منظور از نقش انگیزشی ادبیات چی است؟ یعنی ادبیات چگونه نقش داره در ایجاد انگیزه در ما انسان ها، در اجتماع. منظور از نقش انگیزشی ادبیات آن تاثیر است که ادبیات میتونه برانگیختن احساسات، ایجاد انگیزه، تقویت امید، اراده و تلاش در افراد داشته باشد. این ادبیات نه تنها بازتاب از واقعیت هاست، بلکه ابزار قوی برای تاثیرگذاری بر ذهن و روان انسان محسوب میشه. قسمی که بیشتر رئیس محترم گفتم، متن‌ها، شعرها و صحبت‌هایی که ما می داشته باشیم، داستان‌هایی که در قالب ادبیات ما داریم، این میتونه که نقش بسیار زیادی داشته باشه و تاثیر بگذاره بر ذهن و روان ما. هر زمانی که ما یک جمله را میخوانیم، یک شعر را میخوانیم، یک داستان را میخوانیم، طبعا خامخا اونا تاثیر میگذاره بر ذهن روان ما، باعث از این میشه که ما دربارش تفکر بکنیم. حالا اگر اونا بتونه که باعث ایجاد انگیزه شوه یا او جملات انگیزشی باشه و بتونه انگیزه را در ذهن ما جابجا بکنه و به وجود بیاره، به این میگن نقش انگیزشی ادبیات یا نقش ادبیات در ایجاد انگیزه. بیاین یک آیسبریکر داشته باشیم، یک سوال دیگه داشته باشیم. آیا کسی هست که باور داشته باشه ادبیات واقعا میتونه مسیر زندگی انسان را تغییر بده؟ اگر بله دیسلایک، اگر نه خیر دیسلایک کنید. تشکر بسیار زیاد. فکر میکنم لایک ها زیاد شد، زیاد است. همکاران عزیز سلاید دهم هستیم. اگر به سلاید دهم بریم که من از روی سلاید شما دیگه بخوام. تشکر بسیار زیاد. خب سوال دیگر اینجاست، کی تا حالا به خاطر شعر یا داستان تصمیم بزرگی گرفته در زندگی خود؟ یعنی کسی هست در بین ما که یک شعر خوانده باشه، یک داستان خوانده باشه و بعد یک تصمیم گرفته باشه که خب من تصمیم گرفتم که حالا میخوام تغییر در زندگی خود بیارم. در این قالب شعر و داستان من چیزی دیگر هم اضافه میکنم. فیلم هایی که وجود داره، فیلم هایی که شما دیدین، متوجه باشین که تمام فیلم هایی که وجود داره یا سریال هایی که وجود داره، هم از اینا از یک داستان نشأت گرفته، با استفاده از یک داستان نوشته شده، داستان از وجود داره. حالا اگر تا به حال کسی به خاطر شعر یا داستان یا فیلم خواسته تصمیم بگیره تغییر در زندگی خود بیاره، فقط دست خود بلند بکنه. بیاین دستا رو بلند بکنه، بهتر است. اول خودم دست خود بلند میکنم. من که از اشخاصی هستم که بیشتر به فیلم‌های انگیزشی علاقه دارم و بیشتر داستان‌های انگیزشی بر من تاثیر میکنه بالای روح روان من. بعد از هر فیلم انگیزشی در نیم شب من تصمیم بگیرم که سر از فردا دیگه من یگان کارهایی بکنم. یا تعداد بسیار زیاد است. تقریبا 48 نفر دست خود بلند کردن. 52 نفر. خیلی خیلی عالی است. تشکر بسیار زیاد. پس فکر میکنم که همه‌شان به نقش ادبیات در ایجاد انگیزه باور داریم. تشکر بسیار زیاد. بریم به اسلاید بعدی. اسلاید بعدی. حالا ما اینا متوجه شدیم که ادبیات چنین هم میتونه نقش داشته باشه در ایجاد انگیزه. بیاین که فیصدی که بخش‌های مختلف و خصوصا ادبیات نقش داره در ایجاد انگیزه را هم ما مورد مطالعه خود قرار بدیم. اسلاید بعدی لطفا. نمیدونم به شما درست معلوم میشه یا خیر. در بخش‌های مختلف همچون روانشناسی، ادبیات، هنر، فلسفه، مدیریت، تربیت بدنی و ورزش، علوم اجتماعی، اقتصاد، اگر ما در کل متوجه باشیم، بیشترین بخشی که تاثیر داره بالای انگیزه، بالای ایجاد انگیزه روانشناسی است. با گفته بعضی ها 23% تقریبا 23% تقریبی فیصد نقش روانشناسی داره و اولین و بیشترین نقش را که
در ایجاد انگیزه یک بخش میتونه داشته باشه، او روانشناسی است. و اصلا روانشناسی هدف اصلیشون هم ایجاد انگیزه است، ایجاد انگیزه به زندگی، ایجاد انگیزه به کار است. بعد از او رشته که خیلی نقش داره رشته ادبیات است. ادبیات 21% میتونه نقش داشته باشه در ایجاد انگیزه در ما انسان ها. بعد فلسفه 14% نقش داره، هنر، موسیقی و نقاشی و تئاتر و سینما 12% نقش داره، تربیت بدنی و ورزش 9% نقش داره، مدیریت و کارآفرینی 8% نقش داره، علوم اجتماعی مثل جامعه شناسی، انسان شناسی 6% نقش داره. با ترتیبش هم قسم شرایط نقش خود داره، علوم مذهبی و دینی و بعدش هم اقتصاد نقش بسیار بزرگی در ایجاد انگیزه در ما انسان ها داره. یعنی اگر در کل فکر بکنیم بیشترین فیصدی نقش، تقریبا نیم از نقش را که بخش ها میتونن داشته باشه بخش های درسی و روانشناسی و ادبیات هستن. بخش های روانشناسی و ادبیات تقریبا 50% نقش در ایجاد انگیزه میتونه که بازی بکنه. بعد مورد مهم دیگه که وجود داره چالش های اجتماعی امروزی هست که نیاز به انگیزه داره. یعنی در جامعه ما، در اجتماعی که ما وجود داریم، در جامعه که ما فعلا زندگی میکنیم، فعلا کدام چالش های اجتماعی وجود داره و با کدام چالش های اجتماعی ما نیاز به انگیزه داریم تا بتونیم کار را انجام بدیم در زندگی خود. اولین و مهمترین چالشی که در افغانستان وجود داره فقر و بیکاری است. فقر و بیکاری کاملش همان مشکلات سیاسی میتونه باشه، مشکلات اقتصادی و هم مشکلاتی که هست. این بزرگترین چالش اجتماعی ماست فعلا. بسیاری ها میگن که فعلا آموزش بزرگترین چالش ماست، ولی به نظر من از آموزش هم که در چالش بزرگتر ما فقر است. یعنی با شکم گشنه، با جیب خالی درس خوانده نمیشه، ولو که محیط درسی بر ما مهیا باشه. بعد دومین چالش بزرگی که وجود داره در اجتماع ما محدودیت در آموزش است، به ویژه برای زنان و دختران افغانستان. این دومین چالش بزرگی است که وجود داره. سومین چالشی که وجود داره مهاجرت فرار مغزها است. این چالشی است که در اجتماع روز به روز زیاد شده میره. امیال اگر من از جوانان پرسان بکنم تقریبا 95%ش انگیزه به این داره، انگیزه درونی داره با بیرونی داره به این که بره به خارج از کشور بره، ولی 5% دیگه به این داره که در داخل کشور باشه. انگیزه از بیرونی هستن، همانا موارد هست که باعث میشه که نتونه به خارج از کشور بره یا نمیتونه بره، اجازه نمیته برش، یا همانا مشکلات دیگه که وجود داره. ولی 95% جوانای ما فعلا میخواد بره و یک چالش است. چالش دیگه که در جامعه وجود داره فقدان عدالت اجتماعی و تبعیض است. این هم یک از چالش‌های بسیار بزرگی است که در جامعه فعلا وجود داره. مشکل در این است که ممکن به دلایل مشکلاتی که وجود داره تبعیض به وجود بیاید در اجتماع ما و عدالت به صورت درست که باید پیاده شود به صورت مساویانه پیاده نشود. چالش دیگه که هست افزایش افسردگی، ناامیدی و بحران روانی است. این هم چالش بسیار مهمی است. مردم بیشتر افسرده میشن، ناامید میشن و مشکلات روانی برشون ایجاد میشه. بعد محدودیت‌های آزادی‌های اجتماعی و فرهنگی است. محدودیت‌هایی که وجود دارد در اینکه ما یک بیان احساسات بکنیم یا یک روز مهمی در زندگی خود تجلیل بکنیم، این هم باعث میشه که چالش به وجود بیاد. چالش‌های مشارکت سیاسی و مدنی هم هست. ما بر فعلا نمیتونیم به صورت آزادانه در مشارکت‌های سیاسی و مدنی ما اشتراک بکنیم. و آخریش هم ضعف در اعتماد اجتماعی و روحیه همکاری است. یعنی ما نمیتونیم که اعتماد اجتماعی داشته باشیم و نمیتونیم که با هم دیگر همکاری بکنیم. امیال فعلا همکاری واقعا از دست رفته. ما اصلا همکاری با هم دیگر به صورت دست جمعی و اجتماعی نداریم. یک متوجه باشین که چالش‌ها و مشکلاتی هست که نیاز به راه حل داره و رسیدن به اون راه حل ما موفقیت میگیم. پس در حقیقت انگیزه برای به دست آوردن موفقیت به وجود میاد. یعنی ما میخوایم انگیزه به دست بیاریم تا چالش‌ها را از بین ببریم و در نتیجه به موفقیت خود برسیم. بریم به سلاید بعدی. خودم یک نظرسنجی بکنیم بهتر است. با نظر شما بزرگترین چالش اجتماعی در زندگیتان چی است؟ یعنی بزرگترین چالشی که شما میبینید در زندگی خود کدام است؟
ما قسمی رو تنظیم کردیم که با بیجا نمیدونم چرا درست پلی نمیشه، ولی ما قسمی رو تنظیم کردیم که بتونیم با قلبک با می ایموجی ها ما نشان بدیم، شما یک نظرسنجی از شما داشته باشیم. اولیش افزایش افسردگی است که با قلب میشه نشان بدین. اگر شما فکر کنید که بزرگترین چالش اجتماعی افسردگی است، افزایش افسردگی در جوانان است، قلب بگذارید. محدودیت آزادی های اجتماعی، اگر فکر میکنید که محدودیت در آزادی های اجتماعی بزرگترین چالش اجتماعی در جامعه ماست، شما لایک بکنید. همین ایموجی خوشی یا تبریکی، اگر فکر میکنید چالش ما مشارکت سیاسی و مدنی است، شما میشه که از این ایموجی استفاده بکنید. اگر فکر میکنید که ضعف در اعتماد اجتماعی است، شما میتونید که دستتان بلند بکنید. اگر فکر میکنید که فقر و بیکاری بزرگترین چالش اجتماعی ما هست، میشه که شما ایموجی خنده بگذارید. اگر فکر میکنید محدودیت در آموزش بزرگترین چالش ما هست، میشه که از دیسلایک استفاده کنید. و اگر فکر میکنید مهاجرت و فرار مغزها بزرگترین چالش ما هست، شما میشه که از ایموجی تعجب استفاده بکنید. گرفتین گپا؟ بیاین که ببینیم چی میشه. یا ما ایموجی خنده که بیشترین فعلا داریم بین خود با معنای فقر بیکاری گرفتیم. یعنی کسی که فقر بیکاری را فکر میکنه بزرگترین چالش ماست، خنده میکنه. حالا من موضوع آموزشی که دیسلایک بود امروز منتظرش هستم که ببینیم. ما در میان کم کم داریم از اونا. بله فعلا زیاد شده دادم. ولی من تا متوجه شدم بیشتر ایموجی هایی که ما فعلا وجود داره ایموجی است که در مورد فقر و بیکاری و در مورد آموزش وجود داره. دو چالشم در من فکر میکنم که نیمه از چالش هایی که در جامعه ما وجود داره همان فقر و بیکاری و مشکل آموزشی است. تشکر بسیار زیاد. بریم پیش بریم. حالا ایره فهمیدیم که ادبیات نقش بزرگی در ایجاد انگیزه داره. بیاین که روی از این ما فکر بکنیم که ابزارهای ادبیات برای ایجاد انگیزه چی هست. یعنی این خب فهمیده شد که ادبیات میتونه انگیزه بده. طبعا میتونه. چگونه میتونه؟ ابزارش چی هست؟ با استفاده از کدام ابزار، با استفاده از کدام اینسترومنتس که داره میتونه ادبیات به ما انگیزه بده. اولین ابزاری که میتونه انگیزه بده ادبیات داستان هستند. داستان ها به عنوان ابزار انگیزشی در ادبیات عمل میکنند، زیرا با نمایش مبارزات و پیروزی های شخصیت ها به خوانندای ما انگیزه میتن تا در مواجهه با چالش ها با امید و استقامت به دنبال آرمان های خود حرکت بکنند. بیشتر داستان هایی که وجود داره، اکثر متوجه باشین در داستان ها همیشه کانفلیکت وجود داره. کانفلیکت چی میگن؟ کانفلیکت یا کشمکش هم میگن. یعنی حتما در یک داستانی که شما دیده باشین، چی داستان به صورت فیلم در آمده باشه، چی داستان به صورت کتابی باشه، حتما یک مشکل، یک چالش وجود داره و امو کاراکترها کوشش میکنن که مشکل یا کانفلیکت حل بکنن. یعنی در داخل از همون فیلم چالشی هست و او چالش هم میخوان راه حل پیدا بکنن. حالا زندگی ما هم همین قسم است. طبعا ما میخوایم که به یک موفقیت برسیم، در مسیر راه با چالش سر میخوریم و میخوایم چالش برای راه حل پیدا بکنیم. ما میتونیم که به اصطلاح علمای دین ما ایره قیاس بکنیم، یعنی تشابهت بدیم با زندگی خود ما. اوجه چالش وجود داره، شخص زحمت میکشه، کوشش میکنه که اون چالش حل بکنه با موفقیت برسه. این کار ما در زندگی خود قیاس میکنیم که خب در زندگی ما هم چالش های وجود داره، ما میتونیم که از طریق قضیه راهی که برای ما گفت انگیزه که برام داد بام همین چالش پشت سر بگذارونم و برم به هدف خود برسیم. سلاید درست نیست همکاران عزیز. سلاید 14 هم هستیم. ابزار دوم ما شعر است. خب اول گفتیم داستان است، ما داستان میخوایم، در داستان ها کانفلیکت وجود داره و با استفاده از همون کانفلیکت و چالشی که وجود داره همون کاراکتر یا کسایی که نقش داره در همون داستان میخواد که مشکل حل بکنه و این باعث میشه که ابزار بر انگیزه باشه، ما را انگیزه میده. موضوع دوم شعر است. شعر به عنوان یکی از ابزارهای مهم ادبیات با استفاده از زبان زیبا و احساس برانگیز میتونه که روح انسان بیدار بکنه و در دل انسان انگیزه بده. ایده متوجه باشین که 14 همکاران عزیز 15 هست او
شعر دری یکی زبانهای بسیار زیاد دلچسبی است که شعرهایش هم دلچسب است. ما بسیاری زبانهای دنیا را داریم. ما در دنیا بیشتر از 3000 زبان رسمی داریم. در این 3000 زبان بسیار زبانهای اندکی است که اما لفظ شیرین است، زبان شیرین است، شعرهای شیرین است. واقعا شعرهایش به دل میچسبد. شما اگر نقدهای مثبت از شعرهای مولانا را در خوانندگان اروپایی و امریکایی و خارجی دیده باشین، بسیار زیاد جالب است. اونا زمانی که حتی شعر مولانا ترجمه میشه، ترجمهش هم میخوانن، براشون بسیار جالب و دلچسب تمام میشه. پس چی زیباست که او شعر به زبان دری خود ما باشه یا به زبان پشتوی خود ما باشه و او بتونه که باعث ایجاد انگیزه ما شه. همین دومین ابزاری که میتونه باعث ایجاد انگیزه از طریق ادبیات شه و شعر است. شعرها با زبان بسیار زیبا بیان میشن و احساس برانگیز هستند. باید میشن که انسان تفکر بکنه. خصوصا شاعران بسیار مشهور ما مثل سعدی، مثل مولانا، مثل حافظ که همش پند و اندرز و انگیزه هستند. و سومین ابزار ادبیات به خاطر ایجاد انگیزه متن‌ها، خطاب‌های مستقیم و پیام‌های انگیزشی هستند که بیشتر اینا را به نام در انگلیسی به نام کوتس میگن. یعنی یک جمله انگیزشی، یک پیام انگیزشی که مستقیما ابراز میشه، گفته میشه و او را خواننده میخونه، باعث ایجاد انگیزه میشه. سومین ابزار ادبیات میتونه باشه. پس در کل ما چند تا ابزار ادبیات داشتیم به خاطر ایجاد انگیزه؟ 3 تا داشتیم. اولش داستان است، با استفاده از داستان ما میتونیم انگیزه بگیریم. دومش شعر است، شعرهایی که ما میخوانیم میتونیم انگیزه بگیریم. و سومش متن‌ها و خطاب‌های مستقیم است که با استفاده از خطاب‌های مستقیم ما میتونیم که انگیزه بگیریم که همشان با استفاده از ادبیات ممکن میشه. بیاین بریم به اسلاید بعدی. من بیشتر چند دقیقه آفلاین شده بودم، نمیدونم که شعرها را خواندن یک دو تا از مسئولان محترم ما یا خیر. اگر خواندن بگذاریم، اگر نخواندن که اونا را بخونیم. اوکی، تانک یو. بریم به اسلاید بعدی. ما اینجا یک چند دانه شعر داریم به زبان دری، یک چند تا پیام انگیزشی از آدمای مشهور دنیا به پشتو داریم و همچنین به زبان انگلیسی داریم. بیاین یک بار ببینیم که گپایی که ما زدیم واقعا درست است یا خیر، یا ما واقعا دروغ میگیم. اگر واقعا ما میگیم که والا داستان و شعر و متن میتونه باعث ایجاد انگیزه شود و ادبیات نقش بسیار زیاد در ایجاد انگیزه داره، آیا واقعا گپ ما درست است یا خیر؟ روکیا جان هابل خب یکی از مسائل بسیار موفق ما هستن، یکی از همکارای بسیار موفق ما هستن. بیاین که به زبان دری چند شعرشان رو بشنویم. روکیا جان شما میشه. بله، تشکر میکنم رئیس محترم. عرض سلام و درود و احترام خدمت شما بزرگوارانی که اینجا حضور دارین، علل خصوص رئیس محترم سالنگی صاحب، اعضای محترم هیئت رهبری و اداری و بله، اعضای محترم هیئت رهبری و اداری، اصولان گرانمهر و خواهران عزیزم، امیدوارم که حال دلتان خوب، سهم قلبتان آرامش و روزگارتان بهشتی باشه. پیش از اینکه به موضوع بپردازم، یک گوشه، البته تمام سخنان رئیس سالنگی، ولی یک گوشهش خیلی به دل من چنگ زد که گفتن تکنولوژی و فناوری خیلی ممکن که خیلی گسترش پیدا بکنه ولی خیلی کم بالای ادبیات تاثیر میگذاره. چرا؟ دلیلش من به شما میگم. چون زبان و ادبیات یک ویژگی برازنده‌ای که دارن خلاقیتشون است و تکنولوژی و فناوری هیچگاه جای خلاقیت را گرفته نمیتونه. مایک یکی از شما بزرگواران روشن است، خواهش میکنم که خاموش بکنین. خب حالا میپردازم به موضوع. البته خود را باید معرفی بکنم. راکر هابیل هستم، دانشجوی دانشکده زبان و ادبیات فارسی دری و امروز در خدمت شما. ما اینجا چند شعری را از بزرگواران و شاعرای بزرگ زبان فارسی دری انتخاب کردیم. میخوام در موردشان کمی بحث بکنم و به خوانش بگیرم. بیت اول را از بیدل رحمت الله علیه داریم که میگن: موج دریا را به ساحل هم نشینی تهمت است، بیقراران نظر منزل کرده اند آرام را. چقدر زیباست. در اینجا حضرت بیدل میگن که انسان پویا را، انسان جستجوگر را، انسان جوینده و کوشا را به موج دریا تشبیه میکنن و ساحل را با اصطلاح انگلیس ها کامفورت زون، همون ساحه امن که انسان می داشته باشه، ساحل را به اونجا تشبیه میکنن و میگن که این کار خوبی نیست که ما انسان بگوییم که انسان کوشا و توانا همیشه در یک ساحه امن میشینه. نه خیر، انسان‌های جویا، انسان‌هایی که همیشه میخواین که در جستجو باشن،
پشت کار دارن، اون انسان ها آرامش را، آسایش را فدای هدف خود کردن و در مسیر هدف استوار قدم گذاشتن. و همچنان یک بیت دیگه را داریم از سعدی که استاد سخن هست و اونا میگن که به راه بادیه رفتن به از نشستن باطل، اگر مراد نیابم به قدر وصل بکوشم. چقدر زیباست و چقدر با سخنان امروز ما تطابق داره. اینجا سعدی میگن که سعدی شاعر بزرگ ما میگن که خب ما این مقاله مشهور داریم که میگن کوشش بیهوده به از خفتگی است. یعنی انسان نباید همیشه در حالت ساکن باشه، یعنی همیشه باید در تلاش باشه، کوشش بکنه و حتی خود را به دشت و بیابان بزنه، ولی یک جا ننشینه، عملگرا باشه و اگر به مراد مقصد خود هم نرسه باز هم فردا روز پشیمانی نداشته باشه، بدانه که من کوشش کردم و حق و مسئولیت خود را ادا کردم. همچنان یک بیت دیگه را داریم از حضرت مولانا خداوندگار بلخ، مولانای جان، که میگن این جهان کوه است و فعل ما ندا، سوی ما آید نداها را صدا. اینجا یک بحث کاملا کمی میکشن به طرف فلسفه. اینجا مولانا جهان را صراحتا تشبیه میکنن به یک کوه و افعال و کرداری که ما انجام میتیم این را تشبیه میکنن به مون نداهایی که ما به طرف کوه میفرستیم. مثلا اگر متوجه باشین در یک محیطی که دشت باشه، بیابان باشه، کوه باشه، وقتی که ما صدا میزنیم صدای ما انعکاس پیدا میکنه و این را همو میگن که هر عملی را که ما انجام میدیم عکس العمل داره. خب قانون دنیا هست، هر عملی یک عکس العمل داره و به این معنا هست که ما باید با تمام انگیزه، با تمام پشت و کار تعهد داشته باشیم و عملی را که انجام میدیم، چون ما توقع داریم که هر کاری که انجام میدیم پاداش خوب بگیریم. پس به خاطر از اینکه پاداش خوب بگیریم باید بهتر، خوبتر عمل بکنیم، کوشا باشیم، امید را از دست ندیم. و آخرین قسمت این صحبت‌های ما با دو بیت از شاهنامه فردوسی به اتمام میرسانم که در شاهنامه فردوسی دو بیت خیلی زیبایی را انتخاب کردیم که گفته چو کوشش نباشد تن زورمند، نیارد سر از آرزوها بلند، که اندر جهان سود بی رنج نیست، کسی را که کاهل بود گنج نیست. چقدر واضح و صریح هست. اینجا فردوسی بیان میکنه که انسانی که کوشا باشه و اگر خب انسان کوشا باشه با آرزوهای خود دست میابه. آرزوها را همیشه در بستر آرزوها نمیخوابانه، بلکه اونا را بیدار میکنه و کار میکنه به خاطر اینکه به اونها برسه. و اینجا میگه که انسانی که کوشا نباشه هیچگاه نمیتونه که از آرزوهای خود دست بیابه. پس یک مقوله مشهور داریم میگن که نابرده رنج گنج میسر نمیشد. اینجا هم اشاره به همون هست صراحتا که اگر ما رنج نکشیم هیچ کاری در این دنیا، هیچ سودی در این دنیا بدون با آسانی به دست نمیاد. باید پشت کار داشته باشیم، زحمت بکشیم، حداقل رنج را متحمل شویم تا چیزی که میخوایم برسیم. پس کوشش بکنیم که از اهمال کاری و تنبلی و دور باشیم تا بتونیم به گنج برسیم. یک جنبندی اگر بخوایم داشته باشیم میتونیم بگوییم که عزیزان، جهان به انسان‌های عملگرا ضرورت داره، به انسان‌هایی که پشت کار داشته باشن، تلاش داشته باشن، امید به آینده داشته باشن و در کنار او زحمت بکشن. درسته که سرانجام همه ما مرگ هست. یک بیت دیگه هم از بیدل به ذهنم اومد که میگن در نظر داریم مرگ و از عمل فارغ نیم، همین گونه چیز است. و ای که ما پیش پای خود را ببینیم و یک خطر بدانیم که مرگ میرسه، ولی در عین حال باید کوشش بکنیم، تلاش بکنیم تا از مسیری که پیش رو داریم لذت ببریم. و یک مقوله مشهوری از یک کتاب هست که میگن هیچگاه کاری که میخوایم انجام بدیم سخت نیست، فقط اولین قدمی که میخوایم برداریم و کار انجام بدیم او سخت هست. وقتی که میخوایم یک کار انجام بدیم، همون لحظه ای که می نشینیم و مو کار عمل میکنیم، اونمون لحظه است که سرنوشت یک قدم اولی است که سرنوشت 1000 مایل که پیش روی داریم را میبرداریم. پس چه بهتر است که قدم‌های اول ما با استوار باشه و قسمی که گفتم کاری که ما بخوایم انجام بدیم اگر تعهد داشته باشیم، اگر امور با جان و دل بخوایم، تمام کائنات دست را یکی میکنه و ما رو به اون هدف میرسانه. این بود قسمتی که باید من ارائه میکردم. من شاهد زحمات محمدی صاحب در طول از هفته بودم و ممنون سپاسگزار شما هستم. تشکر استاد بانو قابل عزیز. این همه دخترانی که اینجا صحبت میکنن، گرداننده محترم و بانو قابل و بانوی محترمی که بعداً صحبت میکنن، واقعا مهد سخن است. همین الان اگر ما برم و بگذارم بینا اینا ادامه میتونم تا آخر.
شکر بسیار زیاد بانو حابیل عزیز. حالا که از زبان دری ما شنیدیم، بیاین که از زبان پشتو هم بشنویم که در پشتو نویسنده ها، شاعران بزرگ ما چگونه و مردم انگیزه میتن با زبان پشتو. حالا از بانو حسنا فضلی میخوایم که چند سخنی از زبان پشتو داشته باشه. مننه کوم رئیس صاحب محترم، تاسو څخه ډېره ویناو له ارزښتناکو ویناو څخه د خپلو ویناو په پیل کې غواړم خپل سلامونه او نیکې هیلې د نننۍ غونډې ټولو معززو غړو ته وړاندې کړم. هیلهمنده یم چې ژوند مو له خوښیو ډک او بې له کړاوونو او تنګیو څخه وي. حسنا فضلي یم د ژبې ادبیاتو د فارسي دري څانګې د 2یم سمستر محصله. بانو حسنا هستین؟ خب فکر میکنم برای بانو حسنا مشکلی پیش ده. خب بیاین که چند سخن از زبان انگلیسی هم داشته باشیم در مورد انگیزه. خب حالا که ما در ادبیات هستیم، دیپارتمنت های مختلف داریم، طبعا که در زبان های مختلف شاعران و نویسندگان مختلف جملات و شعرها و داستان های مختلف انگلیسی داشتن. پس چه خوب است که از انگلیسی هم ما چند جمله انگلیسی داشته باشیم که بزرگان انگلیسی گفتن، بزرگان زبان انگلیسی گفتن. بانو حابیل عزیز میشه که شما ادامه بدین تا که بانو حسنا میاد. Problem that has reached out to Husna John, but it's okay. I'm going to continue with the English part as well. So then we will, if it was possible, we can hear from Husna John as well. So motivation, the word itself gives us the energy. It makes us energetic. So if I want to start this short speech with a good quote that says, "Success is not final, failure is not fatal. It is the courage to continue that counts." This is quoted by Winston Churchill. So he says that it's not the success that it's the last step, or maybe the failure is not the only thing that's going to happen to us. So, but the only thing that really matters is the courage to continue, to be as brave as much to continue the way and pave your way. So if we have a short definition of motivation, we can say that, as you said, Muhammad, you said that motivation is the inner drive that pushes us to take action. It is something that will inspire us to take action, to do something, even waking up in the morning to do our work chores or our home chores, or maybe getting up after each failure. Or taking any action or step towards our success or our goal is what we call motivation. There are two types of motivation. I can say that motivation is very complicated. Even to have some motivation, we need that motivation to get that motivation. But there are two common types of motivation, as you mentioned in Farsi. One is intrinsic, which is coming from within us. For example, our passion to do something. For example, my passion is literature, poetry, speeches. These things are my passion. So it's something that comes from within me and gives me the power and the energy to continue and to pave my way through that. And the second type is the extrinsic, which comes from outside. For example, if we're doing something and we get praised after that, we get a reward after that, that is what makes us more motivated and more committed to what we do. For example, if a kid is very good at school, he does good classworks, activities, the teacher gives him a chocolate or maybe a good star in her or his face. That's what motivates her, and he or she will continue more. So these are the two types of motivation. Now I want to share a story with you, a short story. One of my friends had obese. She was diagnosed with obesity, the disease which people get very fat. Like they use a lot of calories, they get fat, and that's very risky and dangerous disease. So she was forcing herself to continue to do the exercises, to do sports, to go to the gym. But after a while, she got tired. She was like, I cannot do this anymore. So, but what really
made her to continue and didn't stop her was reminding herself that I have this disease and I have to work on myself to get rid of it. So there is a call of action in this story. Whenever you're tired in the way of reaching your goals, whenever you feel tired, just remind yourself the reason you started that. Of course, perhaps that was the reason that inspired you to take action to do this. So in the middle of the way, when you're tired, remind yourself that so that you can continue more and do better. Thank you so much. شکر بسیار زیاد بانو هابل عزیز، نام خدا ماشاءالله خیلی عالی بود. خدا کنه کس نظرتون نکنه. خب بونوسنا هستن یا هنوزم نامتن نیستن فکر کنم. خب ما سخنان بسیار زیبا از پشتو هم داشتیم ولی متاسفانه که بونوسنا مشکل باشن پیش شد. حالا متوجه شدیم که خود ادبیات میتونه که انگیزه ایجاد بکنه در وجود انسان و یک انگیزه درونی و از طرف در هر زبان میتونه که انگیزه ایجاد بکنه، ولو زبان فارسی دری باشه، ولو پشتو باشه، ولو انگلیسی باشه. یعنی یک literature can motivate us even in English language. Yeah, so that's great. داستانی که بانو هابل ازش گفتن، کانفلیکت چالش چی بود؟ اوبیسیتی، چاقی و اونا چگونه همون کاراکتر کوشش میکنه که این چالش پشت سر بگذارن، چگونه کوشش میکنه که خب از این وزن شاخ خود خلاص شوه و لاغر شوه. طبعا که داستان از این در قالب ادبیات جا میگیره و میتونه که انگیزه بده بر دیگه کسایی که همین مشکل اوبیسیتی را داره. تشکر بسیار زیاد. بیاین که ادامه بدیم. بیاین که یک چند داستان‌هایی را نام بگیریم و دربارش توضیح بدیم که چگونه تونستن که داستان‌های بسیار مشهور دنیا انگیزه بدن به انسان‌ها. البته داستان‌ها بسیار زیاد است، بسیار مشهور هم هستن. ببینیم یا از بینوایان ویکتور هوگو را ببینیم یا ور مرزبل و اینا. ولی بیاین چند تا را که مشخصاً به خاطر انگیزه بودن ما اینا را مطالعه بکنیم. داستان است پیرمرد و دریا، The Old Man and the Sea. بسیار از این داستان‌ها در قالب فیلم آمده. فیلم هم از این ساخته شده. این توسط ارنست همینگوی نوشته شده، یک نویسنده خارجی است و خلاصه داستانش درباره یک ماهیگیر پیرمردی است به نام سانتیاگو که 84 روز هیچ ماهی نگرفته اما با امید و تلاش خستگی ناپذیر به دریا میره و با یک ماهی غول‌پیکری مبارزه میکنه. حالا هر کسی میتونه که قیاس بکنه، هر کسی که میتونه تشابهت بده همین داستان عزیزی که میخوانه با زندگی خود که طبعا ببین در یک محیط بسیار قیدی که به همان دریا بوده و مشکلات سختی که داشته، تا یک قایق بسیار کوچکی داشته و این تونسته بعد از 84 روز سختی و جنجال یک ماهی بزرگی بگیره که این فکر میکنه که خب بیا ماهی خب چیز خوبی است ما گرفتم ولی یه بعد خود رسیدم، پس متوجه میشه که نه این ماهی خب بالای جانش شده، این ماهی خب کلان جنجال برای خلق میکنه، ما بادا که این ماهی بتونه کی غرق بکنه کشتی ازیره. این داستان میتونه که انگیزه برانگیز باشه، انگیزه بده به انسان. ولی که انسان ها تا چه فیصدی میتونن از این انگیزه بگیرن از یک داستان؟ روح روان بستگی به خودمون شخص داره. بریم به اسلاید بعدی. ما کوشش میکنیم بسیار زود همین داستان ها را معرفی بکنم. داستان بعدی نمونه از داستان‌های شعر و پیام‌های انگیزشی شجاع‌دل یا بریو هارت است. دایی کاراکترش که است ویلیام والاس است و این بسیار زیاد داستان مشهور است. این داستان مشهور اگه میشه اسلاید تغییر بدین همکاران عزیز. این داستان مشهور درباره آزادی اسکاتلند است. اینا این داستان است که ویلیام والاس قهرمان اسکاتلندی است که علیه ظلم و ستم انگلیس شورش میکنه و با جانفشانی ها و تلاش های آزادی سرزمینش انگیزه میده به دیگران. این بسیار زیاد یک فیلم جالبی است، داستان بسیار جالبی است، خصوصا کسایی که واقعا میخوان که با آزادی برسن انسان انگیزه میده. خب طبعا هر داستانی که من گفتم بخوانیم یک کانفلیکت داره، خب یک کشمکش و چالش داره و راه حل از اون چالش ها را طبعا کاراکتر با مشکلات مواجه میشه تا که به موفقیت برسه. پس هم یکی از اون داستان هایی است که باعث میشه که انسان انگیزه بگیره که خب چگونه این کاراکتر با سختی هایی که وجود داره مبارزه میکنه و به موفقیت میرسه.
بریم به داستان بعدی. داستان دیگر داستان بسیار مشهور انگلیسی است به نام دون کیشوت است. نویسندش میگل دی سروانتس است و داستان از این داستان یک نجیب زاده است به نام آلونسو کیخانو است که به دلیل خواندن کتاب‌های شوالیه‌گری شما میفهمید اگر فیلم‌های ترجمه شده انگلیسی را زیاد گوش کرده باشید، شوالیه‌ها همون قهرمان‌های مسابقه هستند که در داستان‌های انگلیسی هستند، در داستان‌های عیسوی‌ها هستند. این کتاب‌های شوالیه‌گری میخوان و تصمیم میگیره که در دنیای واقعی واقعا به شوالیه تبدیل شه، واقعا به قهرمان واقعی تبدیل شه و در این راستا مشکلات و سختی‌هایی را می‌بینه و می‌خواد که واقعا از او عبور بکنه تا که به شوالیه واقعی تبدیل شه. بریم به داستان بعدی. داستان بعدی زندگی و دیگر هیچ است. یک داستان واقعا انگیزشی است. Life and Nothing But. نویسنده هم کریستین بوبان است. داستان مردی است که با گذر از شرایط سخت زندگی و مرگ به معنای حقیقی زندگی و اهمیت آن پی میبرد. این یک داستانی است که فیلم‌ها ساخته شده از اینا. ایده متوجه باشین داستان‌هایی که واقعا مشهور باشه، داستان‌هایی که واقعا دلچسب باشه در قالب فیلم در میاد. حالی داستان‌هایی که ما گفتیم همشون در قالب فیلم در آمده. این داستان مردی است که با مشکلات در زندگی روبرو میشه و کوشش بسیار زیاد میکنه که از اون مشکلات عبور بکنه و به راحتی در زندگی خود دست پیدا بکنه. داستان دیگری که وجود داره داستان کیمیاگر است. کیمیاگر کیمیست بسیار زیاد یک داستان جالب است. من توصیه میکنم که همتون یک بار حتما کیمیاگر را بخونید. نویسنده‌اش پائولو کوئلو است. پسر چوپان است که به نام سانتیاگو در جستجوی گنج راهی سفر میشه. در این سفر خود بسیار زیاد مشکلات روبرو میشه، بسیار زیاد کشمکش و چالش‌های روبرو میشه و کوشش میکنه که از اون چالش‌ها درآید. انسان اگر عمیقاً در داستان از این فکر بکنه باز متوجه بسیار زیاد موارد میشه که واقعا در زندگی انسان وجود داره، در زندگی واقعی انسان و انسان باید متوجه او مشکلات‌های باشد. طبعاً این باعث چی شده؟ انگیزه به وجود آورده. همین شکل داستان مرد در جستجوی بنا Man Search for Meaning، ما یک استادای محترم کانادایی را داشتیم که Search for Meaning توضیح بر ما دادن. انسان در جستجوی معنا یعنی خودشناسی است که انسان خود را بشناسه. عین داستان از ویکتور فرانکل است که شر زندگی در اردوگاهی کار میکنه، زندگی میکنه و مشکلات بسیار زیاد روبرو میشه و این کوشش میکنه که از اون مشکلات به در بیایه و مشکلاتش حل شود. همچنان از افغانستان ما چندین داستان مشهور داریم. یکی از گوی پرهانباز است، دکایت رانر است. نویسنده‌اش خالد حسینی است که کتاب خود را به سطح بین‌المللی چاپ کرده. داستان هم درباره دو دوست در دوران کودکی است در کابل که مشکلات‌های با هم دیگر دارن، خیانت‌های صورت میگیره و اینا کوشش میکنن که دوباره با هم دیگر همپذیری داشته باشن، همدیگر خود را بپذیرن. این داستان از همون است. یا داستان دیگه که وجود داره، داستان بعدی هم از خالد حسینی است، هزار خورشید تابان، 1000 Splendid Suns است. داستان زندگی دو زن افغان است به نام مریم لیلا در دوران رژیم سابقه. اینا تلاش بسیار زیادی با خاطر زندگی کردن میکنن. اینا مرد فامیل ندارن و چالش‌های بسیار زیادی فرارایشون است و کوشش میکنن که از اون چالش‌ها به در بیاین. اینا خیلی انگیزشی هستن، خصوصا با کسایی که در جامعه فعلی ما بسیار مشکلات دارن. اینا میتونن که از این داستان بهره مند شون. این بود داستان‌ها، نمونه از داستان‌های ادبی که انگیزشی هستن. حالا بیاین به شعرها هم ما یک بار مرور داشته باشیم و شعرها را هم مرور بکنیم. البته ناگفته نمونه که پیشتر بانو حابل هم چند از شعرهای مشهور بسیار مهم را خواندن، ولی من چند شعر جالب و نابی که از شاعرای بزرگ افغانستان داریم من میخوایم به خوانش بگیرم. من واقعا دلچسپی بسیار زیاد به شعر دارم. شعر واقعا که احساس برانگیز است، انگیزشی هستن. شعر اول ما از سعدی شیرازی است. سعدی شیرازی استاد پند و سخن است. سعدی شیرازی اگر شما داستانش رو بخواید، اگر شعرهایش رو بخواید متوجه میشین که بسیار به زبان ساده گفته ولی تمامش بسیاریش پند است، بسیاریش اندرز است. ما واقعا دوستش دارم. سعدی صاحب میگه که رهروان نیست که گاهی تند و گاهی خسته رود، رهروان است که آهسته و پیوسته رود. در حقیقت روانشناسای امروزی ما تعریف اصلیشان از ایجاد انگیزه و رسیدن به هدف اینمی شعر سعدی شیرازی است.
میگه این لازم نیست که ما بسیار تند بریم و بعد از اینکه بسیار تند رفتیم خسته شویم و دیگه نتونیم که پیش بریم. ولی مهمی است راهرو، آدم موفق، آدم راهرو، آدمی که واقعا انگیزه داره او است که آهسته آهسته بره ولی همیشه مداوم بره. یک مثال ما در دل می کم بخو همیش بخو، دیر رسیدن بهتر از نرسیدن است. یا پس از اینکه ما بسیار تند فکر بکنیم و زود ناامید شویم، از اینکه زود تلاش بکنیم بیا شب و روز بالای یک موضوع فکر بکن و بعد خسته شو و علاج بکن، از اینکه بهتر است که ما آهسته فکر بکنیم و پیوسته پیش بریم به سوی هدف خود تا به هدف خود نائل بیاییم. درست است؟ اگر قرار باشه که یک آدم هدف به خود تعیین بکنه که من قرار است که در ظرف 2 ماه 3 ماه زبان انگلیسی یاد میگیرم و بالای خود فشار بیاد، طبعا نو انگلیسی رو یاد گرفته میتونه و در آخر بعد از یک ماه کنیم باعث بشه که دیگه همون درس انگلیسی هم اضافه بده چون سرش فشار اومده. ولی اگر آهسته و پیوسته ادامه بده ممکن در 1 سال نتیجه بسیار زیاد مثبت بگیره است. بریم به شعر بعدی. شعر بعدی ما از مولانا جلال الدین محمد بلخی است. بعضی هم میگن خداوندگار بلخ، نمیدونم که همین مشکل دینی داره یا خیر، ولی مولانا جلال الدین بلخی که در انگلیسی برش رومی میگن، یک از شعرهای بسیار بزرگی ماست که پندرزای مولانا جلال الدین بلخی در زبان‌های بسیار زیاد ترجمه شده، به زبان انگلیسی و زبان ترکی و همه زبان‌ها. مولانا میگه که تو مگو همه بجنگن رسال من چه آید، تو یکی نی هزاری تو چراغ خود برافروز، که یکی چراغ روشن ز 1000 مرده بهتر، که به هست یک قد خوش ز 1000 قامت کوز. در اینجا مولانا جلال الدین بلخی میگه که تو به این فکر نباش که همگی به دیگه طرف روان است، همگی مثلا درس نمیخوانه، همگی در فکر کاروبار نیست، بیکاری و فقر پیدا میکنه و همه در فقر است. و نگو که خب تنها از من چی برمیاد که والا من تنها اگر دست خود صدای خود بلند میکنم یا تنها اگر من فعالیت بکنم چی میشه وقتی که هیچ کس کار نمیکنه. تو دیگه میگه در هرگز در زندگی نگو، میگه تو کسی هستی که میتونی که 1000 چراغ برافروزی، تو یک آدمی هستی که خودت نقش بزرگ میتونی ایفا بکنی. یک مسئله است که میگن که میگه 100 سر یک سر نگاه نمیتونه ولی یک سر 100 سر نگاه میکنه. حالا اگر متوجه شده باشین در دنیا 5% سرمایه‌دارای دنیا وجود داره که 80% سرمایه کل دنیا در پیش خود دارن، ولی 95% دیگر جمعیت دنیا فقط 20% سرمایه کل دنیا را در خود داره. پس در اینجا تو به هیچ وجه نگو که من تنها هستم، من تنها چی میای اگر من واقعا کوشش بکنم. تو خودت میتونی که یک آدم بسیار بزرگ باشی و نتیجه که خودت میتونی برای بسیار بزرگ باشه و در فکر از این نباش که دیگران چی میگن دیگران چی میکنن. تو کار خودت بکن. یا یک چراغ روشن مگه تنها تو زحمت بکشی بهتر از است که هیچ کس زحمت نکشه. حالا از اینکه 1000 نفر زحمت نکشه تو هم دسترشون باشی، از اینکه بهتر است که تو خود چراغ روشن بکنی، تو خود زحمت خود را بکشی. یا یک قد خوش، یک آدمی که زحمت میکشه فعالیت میکنه و میخواد به هدف خود برسونه، این بهتر از است که همگی از یک سر دیگه نه فعالیت بکنه، نه هدف داشته باشه و نه انگیزه داشته باشه و نه کاری بکنه. بریم به شعر بعدی. نظامی گنجوی هم از شاعرای بسیار بزرگ ما هستند که همیشه شعر می‌سراین. شعرهایشان در قالب‌های مختلف هستند. نظامی گنجوی میگه که به هنگام سختی مشو ناامید که ابر سیاه بارد آب سفید. هر وقتی که بالای انسان سختی میاد تو هیچ وقت ناامید نشو. طبعا وقتی که سختی میاد پیشش آسانی وجود داره. طبعا هدف بزرگ، کار بزرگ سختی‌های خود را داره. هیچ وقت کار بزرگ، هدف بزرگ، انگیزه بزرگ و نتیجه بزرگ با آسانی به دست نمیاد. پس هر وقتی که تو با سختی‌ها مواجه شدی بفهم که هدفت بزرگ است و هرگز تو نباید ناامید شوی. و اینا بفهم که اگر ابر سیاه هست، اگر واقعا هوا تاریک میشه، ابر سیاه میشه، از او آب سفید میبره، از او آب باران میبره و بعد از اینکه ابر سیاه شده و باران بارید هوا تازه میشه. واقعا ما باید سختی همو باران باریدن از سختی همو هوای تیز و باران تیز باید قبول بکنیم تا که یک هوای تازه رو بتونیم استشمام بکنیم. بعد ما به زبان پشتو هم داریم بعضی از صحبت‌های شاعرای بزرگ. خوشحال خان خټک که از جنگجویان بسیار بزرگی هستند. خوشحال خان خټک از
شاعرای بسیار بزرگی هستن. بیشتر شعرهای از اینا شعرهای حماسی هستن، شعرهایی هستن که در زمان همو جنگ همو وقت بسیار زیاد نتیجه بخش بوده و باعث ایجاد انگیزه می شده در جنگجویان همان زمانی که جنگ میکرد. خوشحال خان خچک میگه که زده هغه چا غلام نیم چې زه پرې باداریم، آزادی می د ایمان برخه ده قیدونه نمنم. این بیشتر خب امو جنبه ملی داره، جنبه نظامی داره، جنبه جنگجویی داره. خوشحال خان خټک میگه که من غلام کسی نمیشم که من بادار از او هستم و من آزادی من بخش از ایمانم است و هرگز من قید و بندگی من قبول نمیکنم. با این قید بودن قبول نمیکنم. من باید خودم آزاد باشم، واقعا چیزی که میخوایم باشم. طبعا در وقت خوشحال خان خټک جنگ‌های بسیار زیادی با وجود می آمده بود، جنگ‌های بسیار زیادی رخ داده بود، ولی خوشحال خان خټک همیشه با شعر خود و مردم انگیزه آزادی بخشی میداد، انگیزه به این میداد که جنگ بکنن و آزادی خود را به دست بیارن. بعد ما از حمزه شینواری میشنویم یک شعر دیگری. حمزه شینواری میگه که د ژوندون هر کام د زړورتیا میدان دی، بزل زرات نسین نشی لوړ مقام. خب حمزه شینواری قسمی که میبینین و میخوانین میشنوین میگه که کسی که بزدل باشه، کسی که اراده کار قوی نداشته باشه، هرگز به مقام باران نمیرسه. این میدان قدرتمنداست، میدان قهرماناست. یک جایی را یک مقوله را خوانده بودم که میگفت یا به اندازه آرزوی تلاش کو یا به اندازه تلاش آرزو بکن. این موضوع بسیار جالب است. به این معنی است که اگر هر قدر میخوای تلاش زیاد بکنی، خب هدفتون آرزویتون بالا بگی، و اگر تلاش کم میکنی آرزویتون کوچک بگی، نمیرسی برش. پس میگن که یا به اندازه آرزوی تلاش بکن یا به اندازه تلاش آرزو بکن. مثل بالانس ترازو است، یا سنگ کم بان یا همون مال که میگیری همون را زیاد بکن، یا اینجا هم هست، یا تلاش بسیار زیاد بکن که برش برسی، یا آرزویت کوچک کو که تلاش نمیخوای بکنی. همچنان گلپاچه الفت میگه که غرم و استر اخکاری نهول استر وساته، غرونه هم د زراورو تر پیخ و لاندې راځي. گلپاچه الفت هم درباره همو رسیدن به هدف میگه. یا میگه اگر کوه بسیار بزرگ بلند میشن، تو بازم زحمت بکش، بازم قامت از دست ندی، به خاطر که در نزد قهرمانا، در نزد کسایی که زحمت میکشه، در زیر پاهاش آخر هم کوه ها میایه. اگر تو پلان داشته باشی، هدف این باشه که من بالا یک کوه بالا میشم، طبعا اگر اراده داشته باشی، خب آخر در سر کوه بالا میشی و همون کوهی که تو ازش میترسی همون زیر پایت، زیر قدمایت میباشه. ما چند شعر از شاعرای بسیار بزرگ انگلیسی هم داریم، یعنی هم از اینا میتونه انگیزه بده به انسان. The Road Not Taken، ای از رابرت فراست است. رابرت فراست کسایی که ادبیات انگلیسی خوانده باشن با این آشنایی دارن. رابرت فراست از جمله شاعرای بسیار مشهوری است که درباره امید و انگیزه به زندگی خیلی شعر سروده است. Two roads diverged in a wood and I took the one less traveled by and that has made all the difference. میگه زمانی که اگر در جنگل دو راه داشته باشیم و یک راهش که همگی میره و یک راهش بسیار مردم کم میره، میگه من به اون راهی میرم که مردم کم دو سفر میکنن و این تمام امو دیفرنسی هست، چی میگن، اختلافاتی هست، تفاوت‌هایی هست که ما دارم. یعنی میگه که کسایی که راحتی میخوان، زحمت نمیکشن، موضوع جمله نیست، ما نمیخوایم در راه اونا بریم. ما میخوایم یک شخص باشیم که واقعا زحمت میکشن، واقعا به راه متفاوت بریم و از اون نتیجه بزرگتر بگیریم. ایستا متوجه باشین در دنیا بیشترین کسایی که هستن انگیزه و هدف ندارن. این باعث شده که سطح فقر و بیکاری در جامعه بالا بره. هر آن اندازه که اشخاص انگیزه بالا داشته باشن، هدف بالا داشته باشن و واقعا زحمت بکشن، با مو اندازه سطح فقر و بیکاری هم طبعا بالا میره. یعنی در جامعه فعلی ما در قرن 21 ما وجود داریم، بیشترین کسا بر راههایی میرن که راهها طبعا راه اشتباه هست، راه راحتی هست و در راه راحتی هرگز تو به مقام بزرگ نمیرسی. مایا آنجلو یک شعر داره و میگه که You may throw me in the very dirt but instead like dust I will raise. میگه شاید تو مانند
اما خاک مرا زیر بکنی، مانند دمو خاک و گل مرا زیر بکنی، ولی من بازم مثل خاک دوباره بالا میشم، بلند میشم. یعنی هدف از این است که هر قدر که بالای ما سختی بیاید، هر قدر که بالای ما مشکلاتی بیاید، چالش هایی بیاید، بازم ما برمیخیزم، بازم ما تسلیم نمیشم. خب حالا که ما شعر و داستانی داشتیم، بیاید اول یک کار دیگه بکنیم. ما بریم یک چند متن انگیزشی، پیام های انگیزشی یا کورس انگیزشی هم داشته باشیم و بعد از اون ما باز دوباره روی یک آیس بریکر میریم. متن ها و پیام های انگیزشی که وجود داره. نلسون ماندلا از جمله شخصیت های بسیار بزرگ آفریقای جنوبی هستند. نلسون ماندلا از جمله کسایی هست که آزادی آفریقایی ها را برشان داده. تقریبا بیش از 20 چند یا 30 سالی بندی بوده تا ای که مبارزه بکنه و بتونه که آزادی را و مو برابری جنسیتی و تبعیض از بین بره، برابری جنسیتی را به وجود بیاره. نلسون ماندلا میگه که همه چیز غیر ممکن به نظر میسه تا زمانی که انجامش دیگه. این گپش واقعا به دل میشینه. تا زمانی که یک کار انجام ندی او همیشه غیر ممکن است. زمانی که یک کار میخوای شروع بکنی وقت هزار کس پرسان ممکن نمیشه ولی نکن میکنه، برای جنجال خلق میشه. اینطور است، اونطور است، هزار یک گپ و جنجال و بالاخره هر گپ. یک شخص میخوای نویسنده باشه، بعد بهش میگه نکن، چی میکنی، جنجال داره، رهایش بکن و بره. مشکلات زیاد است، چالش‌های بسیار زیاد است، برای جنجال خلق میکنه. بریم به اسلاید بعدی همکاران از دوباره برمیگردیم. برات مشکلات و چالش‌های به وجود میاره، ولی وقتی تو انجامش میدی و به یک نتیجه میرسی باز دوباره تو تشویق میکنه. یا یک خبرنگار ما داشتیم به نام ملاله یوسفزی است. ملاله یوسفزی از خبرنگارایی بود که به خاطر همین آزادی، به خاطر دخترها زیاد مبارزه میکرد در پاکستان. بالاخره به جایی رسید که ترور شد، ایره زدن. فکر میکنم یک مرمی از دانش تیر شده بود و تا هنوز هم همین دان از این کش کرده، چون مرمی خورده بود، این ترور شده بود. ولی این تسلیم نشد و به جایی رسید که ملاله یوسفزی جایزه نوبل به دست آورد. جایزه نوبل اما بخش خود از طرف ملل متحد به وجود آورد. خیلی جالب است. اگر به گپ اطرافیان خود میگفتن که خب الهی چی میکنی، جنجال بسیار زیاد است، ولی خیلی موفق شده. حالا ملاله یوسفزی یک فاندیشن بسیار بزرگی داره در پاکستان، نه تنها در پاکستان، در بسیار کشورهای مختلف حمایت میکنه از دختران، از زنان در بخش آموزش، در بخش صحت و بخش‌های مختلفی هست. ولی اگر در ابتدای گپ گوش میکرد به گپ‌های اطرافیان خود، طبعا میگفتن که بر رها بکن وقتی که اخطار دریافت کرد. بریم به اسلاید بعدی. استیون جابز خب مخترع بسیار بزرگ تکنولوژی هستن. اینا اما بنیادگذار اپل است، شرکت اپل است. میگه تنها راه برای انجام کارهای بزرگ این است که کاری را انجام دهی که به آن عشق می‌ورزی. استیون جابز. این کلمه هم بسیار جمله جالب است. صحیح است؟ زمانی که میخوای یک آدم بزرگ شوی، کار را انجام بدی که واقعا دوست داری. یک معاون مکتب داشتیم، ما در لیسه غازی بودیم. میگفت که باشیم کراچیوان باش، نفر اول باش. بسیار زیاد دیر بود تا متوجه شدیم که واقعا معاون مکتب ما چی میگه. همیشه برای ما میگفت که کار را که میکنیم باید با عشق انجام بدیم. میگفت که اگر تو واقعا زیاد درس بخونی ممکن تو دکتر شوی، ولی اگر تو علاقه خاصی نداشته باشی او دکتر به خود پیش برده نمیتونی. وقتی که تو دواخانه بازم کنی تو مریض نمیداشته باشی. پس تو کار را بکن واقعا باش عشق می‌ورزی و در اون کاری که واقعا عشق می‌ورزی تو واقعا موفق میشی. بسیار انسان‌های ما داریم که با کارهای بسیار کوچک که تونستن به موفقیت بسیار بزرگی برسن. چرا؟ چون با اراده بسیار قوی رو تو واقعا خواستن که انجام بدن. بریم به نفر بعدی. توماس ادیسون میگه که من شکست نخوردم، فقط 10,000 راهی را پیدا کردم که جواب نمیدن. اصلا چیزی به نام شکست وجود نداره. انسان نباید بگه که من شکست خورد، ناکام ماندم. شکست وقتی است که دیگه هدف فراموش کنی، راه را فراموش بکنی. ولی تو میتونی که راههای دیگر هم ادامه بدی، از راه دیگر، از طریق دیگر، از روش دیگر، از استراتژی دیگر به مو هدفت خود برسانی. پس در نتیجه میشه گفت که ما شکست نمیخوریم، ما راههای زیاد را امتحان میکنیم تا به هدف برسیم.
که توماس ادیسون میگه توماس ادیسون مخترع برق است. توماس ادیسون اونقدر تجربه کرده تا ای که برق اختراع کرده. به هزاران باری تجربه کرده تا که تونسته که در همین جریان در فلزات جریان همین الکترون ها را در حرکت بیاره و برق به وجود بیاره. یک چیز متوجه شده باشین در جریان صحبت هایی که ما می داشته باشیم، خصوصا گفته های بزرگان، همشان در زندگی خود یک تجربه را دارن، از تجربه خود گفتن. بچه‌ها مثال ادیسون هست یا نیلسون ماندلا هست یا استیون جابز هست، اینا صحبت هایی که میکنن، جملات گفتن، جملات است که واقعا در زندگیشان، در همون کارشان، تجربهشان ربط مستقیم داره. پس اینا تجربه یک عمر زندگی خود را در قالب یک جمله میخواین بیان بکنن. برای این به نفر بعدی، خب ما یک چند البته دو دانه شعر داریم. شعر هم نیست که میشه بگیم شعر است، یک متن‌هایی است، پیام‌هایی است که در زمان‌های قدیم در افغانستان گفته شده و واقعا خیلی مشهور بوده و نتیجه هم داده برای اشخاصی که در اون وقت برشان سروده میشه، مخاطبای خاصی که داشته. ببین یک شعر بسیار مشهوری است از ما که همیشه یاد شده، بزرگای ما همیشه در جامعه یاد کرده. در همون جنگ میوند است. سپاسالار ایوب خان میگه که فاتح جنگ میوند زمانی که جنگ بوده کوشش میکرد که جنگ فاتح شه، ولی گپ به جایی رسیده بود که افغانان شکست میخورد. در جنگ میوند افغانان در حال شکست خوردن بود و توان دیگه نداشتن که اینا مقابله بکنن. در نتیجه باعث شد که فرار بکنن، اینا رو به فرار بگذارن و نیروی دشمن پیش آمده بره. بعد همین ملالای دختر افغانه که واقعا جنگجو است، واقعا شجاع هست، اما بیرق افغانستان میگیره و بلند میکنه و در داخل میدان میگه که په میوند که شهید نشی خدای جلاله بیننگ دل ساتن. هدفش ملالایی است که میگه خب اگر تو در این جنگ نشی، از این جنگ فرار بکنی و جنگ ما واقعا ببازیم، واقعا خداوند نگه از این ننگ و از این بی‌غیرتی تو رو نجات بده، خداوند نگه تو رو نگاه بکنه از این بی‌غیرتی که تو کردی و از جنگ فرار کردی. این باعث میشه که مبارزین دوباره انگیزه بگیرن، یک انگیزه درون داخلشون باید تو راست بگی او برادر ما خو مجاهد هستیم، مسلمان هستیم، که واقعا ما از جنگ فرار بکنیم، زنده هم بانیم، پیش فامیل خود چی بکنیم که والا ما از جنگ فرار کردم و جنگم باختیم، از اینکه داخل شهید شم بهتر است. پس امو شعر بسیار مشهوری است که در امو زمان در امو جنگ داخل میدان بسیار زیاد انگیزه داده برش. بریم به سلاید بعدی. البته این سلاید بسیار جالب است. خب من بعد بگم که صوفی مجید پنشیری یکی از خواننده‌های بسیار مشهوری است. در همین وقت‌های آخر می خواندن میخونه، آهنگ میخونه، آهنگای عاشقانه هم خوانده، غزل هم خوانده، جالب زیاد خوانده، ولی آهنگساز محلی است. در دورانی که ما وارد جنگ با شوروی بودیم، با روسیه بودیم، اینا هم شعر می‌سرودن برای مجاهدین و آهنگاش بسیار مشهور بود، بین مجاهدین پخش میشد تا انگیزه بگیره مجاهدین. یکی از آهنگای بسیار مشهورش که دوران جنگ با شوروی سروده بود، من فقط کوتاه تیز میخوانم. خب همین داستانش، شعرش که سروده. آهنگ از قالب آهنگ خوانده شده. میگه ای مسلمان خیز درس بندگی تکرار بکن، شرم از پیغمبر و ترس از قهار کن. مؤمن هستی در دین خدا در کار کن، در صفوف حق پرستان بسته شب پیکار کن. چون تو ای ایمان داری از مخلوق به ایمان نترس، از آن بی دینان نترس. از صدای تو با آوازه آوان نترس، غم مخوره جان نترس. از طیاره و بمبار در میدان نترس، از شر شیطان نترس. آخر ای مومن از ساز و بیت بیدینان نترس، به هراس و با شهامت حمله بر کفار کن. جهاد کن تا مملکت آزاد از طوفان شود، محو بیدینان شود، روشنی ظلم از صراحت پرتو قرآن شود. خدمت یزدان شود تا قانون خدا در مملکت اعلان شود، بیرق یکتاپرستی در هوا ایستاد شود، میهن زیبای خود را عاری از اغیار. این آهنگ صوفی مجید بسیار زیاد مشهور بود، بسیار زیاد همین حالا هم وجود داره در بین مجاهدین و این باعث میشد که مجاهدین انگیزه بگیرند در مقابل جنگ با امونیرهای شوروی که وجود داره و باعث شد که اونا پیروز هم شدن. پس در نتیجه همین شعرها، آهنگهایی که وجود داره از قالب ادبیات برمیخیزه، واقعا انگیزه بخش بوده.
حتی در زمانهایی که واقعا مخاطب خاص داشته و مخاطبای خاص این سروده میشده. بریم به یک موضوع بسیار جالب. به اسلاید 22 میریم. البته جز پیش میکنم اشتباه شده، جای اشتباهی قرار گرفت. حالا مسیج باکس دوباره باز میکنیم. یک آیس بریکر دیگه داشته باشیم. بخاطر که زیاد خستگان نشه به شما هم مثلا عزیز. مسیج باکس باز میکنم و هدف ما چی هست؟ شعر، داستان و یا پیام های ادبی که در ذهن دارید و انگیزشی هست، شما میتونید که در مسیج باکس بنویسید. آیا واقعا کدام داستان دارین که انگیزشی باشد؟ کدام شعر، کدام پیام های ادبی که وجود داشته و واقعا ذهن شما را باعث شده که تفکر بکنه در موردش و واقعا براتون انگیزه بده؟ اگر بله، لطفا شما میشه که در مسیج باکس بنویسید. ما منتظر هستم، یک دقیقه وقت میتونم تا که بتونیم که بخوانیم اونا را. Allah does not burden a soul beyond that it can bear. Okay, thank you. استاد تغییر باش، نه قربانی تقدیر. جالب است. بیاین دیگه آماده شویم، پیش بریم. دیر آید درست آید، ضرب المثل است. جالب است. بلند شو که راحت از تو آغاز می شود، اگر بمانی جهان از تو باز می ماند. دلی که باور کند کوه را هم می گشاید. قلم بزن که تقدیر با گام تو می خواند. خیلی عالی است. دریا شود آن رودی که پیوسته روان است. سلام در زندگی یک بار بمیر، نه هر بار. یعنی چی؟ بمیریم. جالب است. بیاین پیش بریم. انسان هم آرزوست. ای دل غم دیده حالت بشود دل بد مکن. بسیار بباشه اگر من گاهی نتونم زیر زبر درست تلفظ بکنم، دیگه تیز میخوایم بخونم. طور زندگی کن که روی سنگ قبرتان بنویسد کسی که از هیچ چیز در زندگیش پشیمان نبود. بیشتر گپای میگیزین تو گپای جوانای فعلی را میزنین به خود. یگان گپای انگلیسی بزنین. خودکشی یعنی امید و انگیزه باشد ولی نخواهد قبول کنید. خودکشی یعنی امید و انگیزه باشد ولی نخواهید قبول کنید. If you try you risk failure, if you don't you ensure it. Okay. قطع دریا می شود. همت بلنددار که مردان روزگار از همت بلند به جای رسیدن. تو قدر خود بدان که هر چی که هستی بگذار دیگران تو رو اندک شمارند. تو خودت کوشش نکنی هیچ تغییری به وجود نمیآید. زندگی زندان غم گشته، جهان زنجیر من جوان نامردم، نامرادم. ساری. این بود تقدیم. تشکر بسیار زیاد. سلامت باشین. واقعا جالب بود. طبعا در زندگی انسان چالش‌های زیاد وجود داره و هر کسی در ذهن خود یک پیام انگیزشی را، یک شعر را حتما در ذهن خود داره که خب در دلش واقعا چسبیده، چون وقتی که با چالش روبرو شده و او پیام یا شعر خوانده و دیگه هم در دلش مانده. تشکر بسیار زیاد. بیاین که پیش بریم به اسلاید بعدی. چند چیز دیگه خب مهم هستن. البته کوشش می‌کنم بسیار زود و سریع پیش برم. راه‌ها و تکنیک‌های ادبیات برای ایجاد انگیزه هستند. ما اول گفتیم که ابزار ادبیات کدام ابزار هستند؟ سه چیز هستند. توسط داستان، توسط شعر و توسط پیام‌های انگیزشی میتونه که ادبیات انگیزه بده به انسان. حالا بیاین که بشنویم که چگونه از کدام راه‌ها و از کدام تکنیک‌ها توانایی از این دارد تا که ادبیات انگیزه بده. اول در قالب داستان براتون بگم. در داستان‌ها خلق شخصیت‌های الهام بخش است. یکی از مهمترین اساس‌ترین بخش در داستان است که انگیزه میده. خودمون نویسنده کوشش میکنه شخصیت‌هایی را به وجود بیاره که الهام بخش باشه، انگیزه بده. استفاده از طعم‌های انگیزه بخش است. بعضی از طعم‌های انگیزه بخش هست که به انسان انگیزه میده، در داخل داستان وجود داره. مثلا امید میباشه، یک احساس میباشه، یک خوشی میباشه، دلخوشی‌هایی میباشه و این باعث میشه که انگیزه بده. با کارگیری زبان توصیفی و احساس برانگیز است. گاهی نویسنده ها کوشش میکنن که از کلمات صفت زیاد استفاده بکنن و باعث شود که صفت ها انگیزه بده. مثلا یک شخص که خیلی خسته هست، خیلی ناامید است، واقعا شب تا صبح زحمت کشیده، خواب آلود است، ولی با وجود از این زحمت میکشه، میخواد به نتیجه برسه، آدم بسیار موفق است، پشت کار داره. این توصیفاتی هستند و کلمات احساس برانگیزی هست که آهسته آهسته بعد تو هم کم کم انگیزه میده. نقل قله‌ها و دیالوگ‌های انگیزشی
بعض از نقل قول هایی که میان کاراکترها با وجود میاد. مثلا میگه خب ناامید نشو برادر، اگر آسان می بود همگی به موفقیت میرسید. این برای داخل همون کاراکتر تو میخوان، داخل همون داستان تو همون نقل قول دیالوگ میخوانی، باعث ایجاد انگیزه در تو میشه. کشمکش و نقطه اوجی که وجود داره. این موضوع کانفلیکت و نقطه اوج من پیشتر هم گفتم، هیچ داستانی، هیچ فیلم و به حساب کتابی وجود نداره که درش کانفلیکت نباشه. بدون کانفلیکت اصلا داستان معنی نداره. حالا با در داستان‌های کوتاه یا در شورت استوریز یک کانفلیکت میباشه، ولی در داستان‌های دراز، در رمان‌ها باز چندین کانفلیکت وجود میشه باشه. کانفلیکت چی است؟ کانفلیکت یا کشمکش نقطه اوج او جایی است که چالش شروع میشه. در فیلم‌ها که دیده باشه میگه اینترول یا اینترمیشن شروع شد، یعنی یک کشمکش چالشه که باید راه حل برش پیدا شه و فیلم ختم بکنه، اونمو شروع شد، آغاز شد. ببین یک نمونه از دیگه داستانا رو من فکر بکنم اگر کانفلیکتش باشه ما دربارش صحبت بکنیم. مثلا کانفلیکت یک فیلم است که بی پولیس است، یک شخص است بی پول است و میخواد پولدار شه. کانفلیکت وقتی است که پیش از حدش سختی میاد، فامیلش ترکش میکنن، از خانه جوابش میدن، در روی زمین میره، سختی برش میاد، آخر سر خودم میگیره و دست سر خود میزنه که بله یاد خود چی وضعیت رسیدیم، گریان میکنه، به فقان میرسه. این اینجاست که کانفلیکت شروع میشه و هم کاراکتر داخل داستان کوشش میکنه که دوباره برش راه حل پیدا بکنه. اینا میگن کانفلیکت میگن. به این شکل فیلم های زیاد شاید دیده باشید، زمانی که یک سختی بسیار زیاد، چالش بسیار زیادی به وجود میاد در داستان و این بعد از او امی کاراکتر کوشش میکنه که داستان امو کانفلیکت در چالش ختم میکنه و بر راه حل برسه. اینا میگن که اسلاید بعدی باید باشیم، میگن که کشمکش یا کانفلیکت. پایان بندی امید بخش، یک پایان بندی امید بخش یا پایان داستان که امید بخش باشه، این هم باعث میشه که انگیزه بده برای خواننده یا برای بیننده که هستن. روایات، تجربیات واقعی یا واقع نما، زمانی که یک تجربه واقعی رو واقعا میخواد نشان بده، این خودش باعث از این میشه که انگیزه بده به انسان، به خواننده. با این شکل الگوسازی فرهنگی و اخلاقی، شخصیت پردازی الهام بخش که پیشتر گفتیم، شناسایی با شخصیت هست، شخصیت‌هایی که با وجود میاد، تمامش در مجموع همون راه‌ها و تکنیک‌هایی هست که با استفاده از او ادبیات میتونه که در قالب یک داستان به شخص انگیزه بده، به خواننده انگیزه بده. بریم به بخش شعر. بریم در شعر کدام راه‌ها و تکنیک‌هایی داره ادبیات که بتونه انگیزه بده به انسان‌ها، به خوانندگان. یک تا سلاید باید بالا بریم همکاران عزیز. سلاید ما سر نمیخوره با صحبتایی که من میکنم. در شعر کدام راه‌ها وجود داره؟ استفاده از تصاویر ذهنی و استعاره‌ها. گاهی استعاره و تصاویر ذهنی به وجود بیاره. زمانی که مولانا یا سعدی یک شعر میگه، تو میتونی که در ذهن تصویر سازی بکنی، یعنی اونقدر رو زیبا و شیرین است و اونقدر ساده و هم فهم است که تو در ذهن تصویر سازی میکنی. خب گپی که زد از چگونه میتونیم شبیه سازی بکنیم با زندگی و چالش‌های خودیم و استعاره‌هایی که میگه، گپایی که میزنه چگونه بر من میتونه که نتیجه مثبت بده. زبان انگیزشی و مثبت، شعر همیشه با زبان انگیزشی مثبت صحبت شده و او خودش میتونه که انگیزه بخش باشه. استفاده از تجربه‌های شخصی یا جمعی، زمانی که شاعر در طول زندگی خود مشکلات‌هایی را می‌بینه، چالش‌هایی را می‌بینه و صحبت‌هایی را می‌بینه، در اون جای باعث میشه که خودش تجربه بگیره و تجربه شخصی خود یا تجربه دست جمعی از جامعه و محیط محل و وقت خود در قالب شعر بیاره. مخاطب قرار دادن مستقیم خواننده، یکی از راه‌هایی که انگیزه شعر انگیزه میده است که مستقیم خواننده را مخاطب قرار میده. میگه که خب خواننده که هستی، کسی که هستی، باید زحمت بکشی، کار بکنی، که خودش باعث ایجاد انگیزه میشه. با کارگیری وزن و آهنگ دلنشین، گاهی شعرهای دریغ حسین آنقدر شیرین است، آنقدر دلنشین است، وزنشان اما قافیه‌اش آنقدر جالب است که خودش دلچسب واقع میشه و باعث میشه که خواننده را بخواند تا آخر، ولو که بیت‌های بسیار زیاد باشه. و وقتی که خوان اگر جمله انگیزشی و مو پند انگیزشی داشته باشه، باعث انگیزش میشه. با کارگیری، خب امید بخشی در برابر سختی ها، امید انسان میده که در برابر سختی ها چه قسم مبارزه بکنه.
و آخرش هم بزرگداشت اراده و تلاش انسان است. بیشتر شعرهایی که سروده شده به خاطر اراده و تلاش انسان گذاشته شده و گفته شده که خب اراده از دست ندی، ناامید نشو، اراده داشته باش تا که بتونی به هدف برسی و این خود میتونه که انگیزه را ایجاد بکنه در وجود انسان ها. بعد بخش دیگه که هست بخش پیام های انگیزشی است. عین شکل که شعر است، پیام های انگیزشی هم میتونه که از اون راه ها و تکنیک ها انگیزه بده به اشخاص. خطاب مستقیم به مخاطب میکنه، پیام های انگیزشی روشن و الهام بخش میده به انسان مستقیم میفهمونه. همین صحبتایی که ما از نلسون ماندلا داشتیم یا استیون جابز داشتیم، استفاده از افعال امری برای تحرک عمل. انگاهی قسمی گفته میشه پیام های انگیزشی که مستقیما انگیزه میده به انسان، امر مستقیم میکنه به انسان که خب شخص تو چی کار میکنه در زندگیت، بخی تلاش بکن، زحمت بکش، هدف داشته باش. بیان تجربیات فردی یا جمعی در قالب خطاب است. من پیشتر هم براتون گفتم که اگر ادیسون بود، اگر نلسون ماندلا بود یا استیون جابز بود، همه از اینا صحبتایی که داشتن، پیام‌های انگیزشی که داشتن، نتیجه تجربهشون بود. اینا کلشون از بخش‌های خود گفتن. مثلا ادیسون برق اختراع کرد، گفت که ما ناکام شکست نخوریم، ما 10,000 راه جدید ما چی کردیم با وجود آوردیم. یا نلسون ماندلا هم تو صحبتی که داشتن، همشون تجربه زندگیشون بود. اینا در زندگی چیزایی که تجربه کردن در قالب یک جمله گفتن. پس این صحبت‌ها جملات ساده نیستن، جملات یک عمر تجربه هستن. و این در مجموع هم از اینا راه‌ها و تکنیک‌هایی هستن که ادبیات با استفاده از داستان، شعر و پیام‌های انگیزشی میتونه که برای اشخاص چی به صورت فردی یا در تجمع انگیزه بده. بیاین که یک فری مایک داشته باشه در این وقت برنامه که زیاد خستگان نشه به ما و برنامه همچون واقعا طولانی شده. دو سوال وجود دارن. آیا تا به حال کدام شعر، داستان و جمله براتون انگیزه داده است؟ اگر بله، برای ما بخوانید واقعا چی بوده. اگر بله، کدام ویژگی‌های آن باعث شد انگیزه بگیرید و نتیجه چی شد؟ شما فقط ممکن اگر کوتاه صحبت بکنند، مثلا 3 نفر، اگر 4-5 نفر اگر باز دراز صحبت بکنن ممکن تعداد کمی داشته باشیم. ما فری مایک قسمی است. خب آیا شعر، داستان و یا جمله تو رو انگیزه داده؟ اگر بله، کدام ویژگیش تو رو انگیزه داده و چی داشته که تو رو انگیزه داده و نتیجه چی شده؟ واقعا باز اگر هدف بر خود ایجاد کردی به هدف رسیدی یا نرسیدی؟ اگر مایک آن هستم کاران بیاین که از عزیزه با هنر است، با هنر یا از عزیزه با هنر بشنویم. بانو با هنر، مایک آن هست همکاران عزیز؟ سلام، شب خیر خدمت شما استاد نهایت گرامی. میشنوین استاد محترم؟ یس، بله بله بله، بفرمایید. ممنون. یکی از جمله هایی که شخصی برای خود من انگیزه داد، یکی از گفته های دلکارنگی بود که مجموعه تلخی دیروز و تصورات تاریکی آینده راه رو برای امروز غیر قابل عبور میکند. ویژگی از چی بوده و بعد نتیجه چی گرفتی از شخصا من خود میرخم برداشت کردم که یعنی ماندن در گذشته یا که همیشه وقت یک تو در مورد گذشته فکر منی و تنها یعنی کارمونه که تو را از آینده میله. بازم اگر تو همیشه در مورد آینده فکر کنی، کار موشه که تو از امروز بمونی. یعنی مشکل آینده و گذشته اگر تو همیشه وقت تمرکز روی از داشته باشی، تو از امروز خمومنی، یعنی نمیتونی که در امروز پیشرفت کنی. خیلی بهتر است که تو فقط امروز خود به بهترین وجه پیش ببر، چون گذشته دیگه گذشته، آینده تا حال را نامده. ممنونیتان. اوکی، تانک یو، تشکر بسیار زیاد. برای من از بانو روبینا شریفی کوهستانی بشنویم. خیلی کوتاه صحبت بکنید، درست است بابا؟ بله. سلام و عرض ادب دارم خدمت جناب رئیس بزرگوار، استادان گرانقدر و تمام صنفانی که صدای مرا میشنوند. براتون سلام دارم.
ما اول شیر میخوایم بگویم که ادبیات نقش خارق العاده ای داره در یک جامعه، خیلی یک نقش برازنده و خارق العاده را داره. دیگه این شیره که انگیزه میته و خیلی حالی است، همیشه در ذهن ما میگرده بنی آدم اعضای یک دیگرند که در آفرینش ز یک گوهرند. چو عضوی به درد آورد روزگار، دیگر عضوها را نماند قرار. ما وقتی که این شعر همیشه در ذهنم میگرده، این رو حس میکنم در وجودم، وقتی که یک هموطن ما یا هر انسانی را در هر گوشه دنیا میبینم که دچار یک مشکل است یا درد میکشه، ما دردش حس میکنم. باز او وقت میبینم اهمیت ادبیات شعر که چونین چیزی را که ادبیات بیان میکنه هیچ چیز دیگه توانایی از او نداره، اما تو در هر عرصه و در هر بخش. سلامت باشین. بریم از بانو کریمه رسولی بشنویم چه صحبت. زودتر دیگه که وقت ما رو نگیره. درست است؟ بانو رسولی هستین؟ بریم با بارنی و مریم نگاه بریم بشنویم چی میگن. سلام مجدد به تمام دوستان عزیز و همچنان به تمام کسایی که در این جلسه حضور دارن. من از انگیزه را که از گرفتیم از کتاب ویلسون وانگوک، زندگی نامه یک هنرمند است که همیشه رسامی میکرد و من در کتابش در زندگیش بعضی چیزایی را که خواندم جملاتش یادداشت کردیم. دو جملهش میخوایم بگویم. من رویا میبینم، سپس تلاش میکنم آن رویا را به واقعیت تبدیل کنم. و همچنان راه رسیدن به موفقیت انجام دادن کارهای بسیار بزرگ نیست، بلکه انجام دادن کارهای خیلی کوچک با عشق بسیار است. یعنی از این من انگیزه گرفتم، یعنی من میتونم با کارهای کوچکم که در زندگی خود انجام میتونم از اون لذت ببرم، با عشقم کارهای من انجام بدم و این یک انگیزه بسیار خوب بود برای من. تشکر زیاد. جای از مریم ناز بشنویم. سلام علیکم، انشالله خوب باشین. صدای دارین؟ خب شعری که به من انگیزه داد ای بود که میگم ز کوشش به هر چیز خواهی رسید، به هر چیز خواهی کماهی رسید. برو کارگر باش و امیدوار که از یاس جز مرگ ناید ببار. گرد پایداری در کارها شود سهل پیش تو دشواری ها. یعنی واقعا این چیز در زندگی نممکن نیست اگر ما کوشش در زندگی داشته باشیم. یک نفر دیگه هم میگیریم. درست است؟ فکر کنم وقتش بس خلاص میشه. بیاین که از بانو هوا حبیبی بشنویم. واقعا متاسف هستم کسایی که ماندن، مرا ببخشید. بانو هوا حبیبی، آخرین شخص. سلام و عرض ادب خدمت شما و تمام حاضرین. هوا حبیبی هستم از دانشکده شرعیات. من شعری که باعث انگیزه من شده و دوستم در آن باکس نوشته کرده بودن که میگه ز گهواره تا گور دانش بجوی. شعری است که تکراری ولی مفهوم خیلی بالا داره که میگه انگیزش ما به خاطر ازی گرفتیم. ویژگی از این است که میگه تا زمانی هم که ما پیر میشیم، یعنی تا لب گور هم که میرسیم، از تلاش و از خواندن علم دست بردار نشیم و تا همون زمان هم که وقتی ما بخوایم کوشش بکنیم به هر چیزی که بخوایم میرسیم. تشکر از شما. تشکر بسیار زیاد. به این گفته‌تان یک چیز به یادم اومد، یک صحبت به یادم اومد. استاد موسینی شاید بشناسین، یکی از بزرگان شیعه بود. یک جای یک داستان قسم میکرد، میگفت که یک مریض 5 دقیقه به مردنش مانده بود. دکتر بهش گفت که تو 5 دقیقه مانده که فوت بکنی، 5 دقیقه بعد میمیری. دکتر گفت که مرا چی کرده دکتر سه؟ گفت که چی میکنه که چی کرده؟ 5 دقیقه بعد تو میمیری. حالا فهمیدنش واقعا بعد مهم است که چی کرده. تو فهمیده من فهمیده بمونم یا نافهمیده بمونم. یعنی این ارزش هم دانستن نشون میده که تا وقت مرگ هم انسان باید واقعا بدانه یک چیز. تشکر بسیار زیاد. سلامت باشید. واقعا بخشش به کسایی که وقت نمان، چون واقعا باز وقت ما بیشتر میگذره و الان وقت شده واقعا. بریم پیش بریم. خب حالا که این موضوع خلاص شد، موضوع این که ادبیات چگونه انگیزه میده به ما، این دیگه حل شد. فهمیدیم که خب ادبیات میتونه انگیزه بده. بیاین که
انگیزه گرفتیم، انگیزه آمد، فکر کنین آمد از یک طریق، از طریق داستان، از طریق شعر، از طریق پیام های انگیزشی انگیزه آمد. حالا این انگیزه پروسه چگونه پیش میره؟ ما پروسه ایجاد انگیزه در بدن نداره. بعد انگیزه چگونه ایجاد میشه؟ اولش که یک محرک وجود داره، مثلا هدف یا الهامی که وجود داره. فکر کنید یک داستان است، یک شعر است و یا یک پیام انگیزشی است و این تونست که الهام بخش باشه و تو رو محرک بسازه، تحریک بکنه، در ذهنت بشینه این صحبت. بعد چی میشه؟ پردازش مغزی و ترشح دوپامین میشه. وقتی که سر تاثیر که جمله ای در ذهن هم تو بازتاب کرده میره، باعث میشه که تو تفکر کرده بری درباره ازی. تفکر کرده میری و این تفکر تو که انگیزشی است و باعث انگیزه میشه، هورمون دوپامین ترشح میکنه. دوپامین یک هورمون است که باعث ایجاد شادی و خوشی و اشتیاق در بدن میشه. یک اشتیاق، یک خوشی، یک دلگرمی، یک دلچسپی در بدن خود انسان به وجود میاره. بعد که این دوپامین ترشح شد، احساس اشتیاق زیاد شده میره، دقیقه به دقیقه زیاد شده میره. تو یک انگیزه پیدا کردی، مثلا یک انگیزه پیدا کردی برای که من باید کار بکنم، حالا خود چالش‌های وجود داره ولی من دقیقه چالش‌ها نمیشه، ما راه حل پیدا کردیم، راه‌های آنلاین پیدا کردیم، ما کار آنلاین می‌خوایم پیش ببرم، موفق شوم و ازش پول در بیارم. اینجا هست که اما دوپامین ترشح شده و یک اشتیاق، یک امید، یک دلخوشی، یک دلگرمی بسیار زیاد در داخل بدن به وجود آمده. ولی در هر شخص فرق میکنه. بعضی اشخاص هستن اونقدر اینا اشتیاق در درونشون به وجود میاره که یگان تا میش ولی تو بسیار بی‌طاقت شدی، بیخی آرامتش نمیگیره، در واقع اشتیاق زیاد به وجود آمده در بدنش. بعد آمادگی جسم و ذهن برای عمل است. بعد از اینکه اشتیاق به وجود آمد، ذهن وادار میشه که عمل بکنه و ذهن باعث میشه که فکر کنه که خب من چگونه باید این کار انجام بدم و باید من واقعا عمل بکنم به این. بعد انجام کام و دریافت پاداش است. بعد تو به مو کار پیش میری، به مو کار زحمت میکشی، والا که هر قدر طول بکشه، یک ماه طول میکشه، 2 ماه، 3 ماه، بستگی به اما انگیزه داره، بستگی به مو زحمت داره که چقدر هدفت بزرگ است و چقدر تو زحمت و تلاش میکشی تا به او برسی. و در نتیجه وقتی که به هدف رسیدی، کارت پیش رفت، پاداش هم به دست آوردی، انگیزه خود همین پاداشایی که به وجود میاد یک انگیزه بیرونی به وجود میاره و باعث میشه که انگیزه‌ای که در داخل داشتی تو با استفاده از الهام امور دیگه تقویت کرده بره و به خاطر ادامه کارتون نتیجه بخش باشه. ببین چی کار شد. داستان را خواند، شعر را خواند، یک الهام درونی به وجود آمد. بعد مغز تفکر کرد، دربارش فکر کرد و ترشح شد، دوپامین ترشح شد. بعد احساس اشتیاق در بدن به وجود آمد که والا ما اشتیاق پیدا کردیم به کار. جسمت آماده میشه و ذهنت به خاطر عمل کردن، به خاطر انجام کار آماده میشه. بعد کار انجام میدی، ولو که پروسه خدا کنه 1 سال طول بکشه، کار انجام میدی و پاداش دریافت میکنی. بعدش موضوع آخرش وقتی که پاداش دریافت کردی، یک انگیزه ما داخلی داشتیم که به وجود آمده بود قبلا، یک انگیزه بیرونی که ما پاداش از به وجود میاد و این باعث تقویت میشه و باعث از این میشه که تو در کارت پیشرفت کنی و بیشتر پیش بری. بریم به اسلاید بعدی. خب اینا پیشتر هم سوال کردم، فکر میکنم این سوال دوباره لازم نیست که ما سوال بکنیم، بیشتر وقت ما ضایع میشه. بریم سر ایجاد هدف در زندگی. یکسان متوجه باشین زمانی که انگیزه به وجود میاد، هدف بسیار زیاد مهم است. باید هدف داشته باشین. بی هدف هیچ وقت به منزل نمیرسید. وقتی هدف نباشه که من چی کار باید بکنم، خود چی کنم، انگیزه رو چی به دست، اما انگیزه چی به درد میخوره؟ فکر کنین انگیزه هم دارید، خوش هم هستین، سر حال هم هستین، جوان هم هستین، آرام هم از ذهنتان، ولی شما هیچ هدفی در زندگی ندارین، این هیچ به درد نمیخوره. خب ایجاد هدف در زندگی چی است؟ خب اول خب اهمیت ایجاد هدف در زندگی است. هدف باعث چی میشه؟ جهت‌دهی به زندگی میکنه، زندگی شما را جهت میده، باعث میشه که فکر کنید خب من به کجا باید برسم. افزایش انگیزه است. خود هدف داشتن هم انگیزه درونی به وجود میاره. تقویت اعتماد به نفس است. زمانی که هدف داشته باشی، روی همون هدف کار میکنی، تلاش میکنی و این باعث میشه که همون اعتماد به نفس تو بالا بره. مقابله با ناامیدی است. هر قدر تو هدف داشته باشی، هدفت واضح باشه و واقعا تصور بکنی به اون هدف میرسی، از ناامیدی هم تو نجات پیدا میکنی. بسیاری هست که ناامید هستن در زندگی. ناامیدی بزرگترین مرض است برای انسان و باید انسان ناامید نباشه. بعد ایجاد معنا و رضایت در زندگی. زمانی که تو هدف داشته باشی، به زندگی یک معنا میدی.
صبح وقتی که میخیزی میفهمی که چی هدف دارم، باید تا آخر شب چیکار بکنم، آخر شب که خواب میکنی میفهمی که فردا ما باید دوباره چیکار بکنم و یک معنا پیدا میکنه زندگی. بعد چگونه در زندگی خود بخوایم هدف ایجاد بکنیم؟ هدف چه قسم ایجاد میشه؟ اولین گام به خاطر هدف خودشناسی است. تا زمانی که خود نشناسی مطمئن باش که هدف ایجاد نمیشه. اول خودت بشناسی. خب من کی هستم؟ من چقدر توانایی دارم؟ ما علاقه به چی دارم؟ و ما هدفم از زندگی و میخوایم واقعا کدام اهداف در زندگی خود پیاده بکنم. یک انسان از دوست داره شاعر شوه، یک انسان دوست داره که داستان نویس شوه، یک انسان دوست داره که خبرنگار شوه، یک انسان دوست داره که دکتر شوه، یک انسان دوست داره که انجینیر شوه، یک انسان دوست داره که محقق شوه، یک انسان دوست داره که تجار شوه، یک انسان دوست داره که واقعا یک آیتی بسیار قوی شوه، قدرتمند شوه. این از خودشناسی به وجود میاد. خودت نشناسی چگونه میتونی که هدف پیاده بکنی؟ اول خودت بشناس که من کی هستم، توانایی من چقدر، چقدر توان من میرسد، شرایط زندگی من چه قسم است. بعد از او روی ازی فکر کنم من چی را خوش دارم، علاقه من چیست، چی را خوش دارم. بعد از او باز میشه که هدف ایجاد بکنی. موضوع دومش که مهمترین بخش است نوشتن اهداف است. بعد از اینکه انسان خودش شناخت، فهمید که چی کاره هست، تواناییش چقدر است و چقدر میتونه چی کارهایی میتونه بکنه، علاقه به چی داره، میتونه که اهداف خود نوشته بکنه. ایده مطمئن باشین که اهداف در ذهن هیچ وقت جای نمیگیره و اهداف از ذهن میره خلاص میشه. هر زمانی که تو بتونی که اهدافت نوشته بکنی، این همون وقت باعث میشه که انگیزه هم پیدا بکنی و روی هدف تمرکز بکنی. امیال ما چند دفعه اگه متوجه شده باشین امی مسائلی که یاد میکنین با هم دیگه ارتباط داره. یکی مکمل دیگه است. هدف انگیزه ایجاد میکنه، انگیزه هدف به وجود میاد. وقتی انگیزه داشتی هدف برات پیدا میکنی، وقتی هدف داشتی انگیزه میگیری. همش با هم دیگه چی میگن؟ بس به یک صورت مکمل یک دیگر هستن. هیچ وقت دیر نیست که قلم با یک کاغذ بگیری و فکر کنی که چی میخوای از زندگی. هیچ وقت دیر نیست. ولو او ورق کاغذ میتونی پیش خود نگاه بکنی، ولو چیز بسیار روشخند و خنده‌دار باشه، ولی او پیش خودت میباشه. ورق خوب کسی دیگری نمیگیره. یک قلم و یک کاغذ میگیری. میخوایم که آشپزیم خوب شود، یک هدف. میخوایم که درسم پیشرفت کنم، یک هدف. میخوایم واقعا یک انسان موفق شویم در دنیا، یک هدف. میخوایم واقعا که ورزش بکنم، یک هدف. واقعا میخوایم مهارت یاد بگیریم، یک هدف. همه چیز هدف است. الان ما نمیخوایم بسیار مسائل کوچک نام بگیریم، ولی خودتون خود نزد خود دارین. شاید بسیار مسائل کوچکی باشه که یک انسان بگه والا شرم است که من بخوایم مورد نام بگیریم، ولی پیش خودت خود شرم نیست که بخوای با یک قلم و یک کاغذ بگیری نوشته بکنی برات. ولی بدون نوشتن هدف هیچ وقت به اون نمیرسی. باید اهدافت اونقدر مشخص و واضح باشه که روی کاغذ نوشته شده بتون. بعد از اینکه نوشتهش کردی، اهداف کوتاه مدت و بلند مدت باید تعیین بکنی. ببین یک شخص هست میگه که من میخوایم میلیونر شوم. درست است؟ برادر عزیز، خواهر عزیز، میلیونر شدن خو یک شبه نمیشه. میلیونر شدن خو در یک ماه نمیشه، در 2 ماه نمیشه. ممکن سالها طول بکشه، ممکن 5 سال تو برای وقت تعیین بکنی تا یک میلیونر شوی، وقتی که از صفر شروع بکنی. ولی وقتی که هدف تو تعیین کردی، برات باید ایده تبدیل به اهداف کوچک بکنی. خب در 3 ماه اولی کارو میکنم، در 3 ماه دومی کارو میکنم، در 3 ماه سومی کارو میکنم. مثلا میگه اول من فکر میکنم کدام کارا فعلا در وضعیت فعلی من نتیجه بخش است و میتونه برای من نتیجه بده. خب من میگم خب برای فعلا من میگم از نظر خود میگم خب کارهای آفلاین سخت از افغانستان پیسه زیاد نیست، ممکن من نتونم که با کارهای افغانی من میلیونر شم، بیا که روی بیارم با کارهای آنلاین رو بیارم. خب در آنلاین کدام کارها هست که از افغانستان امکانش هست و میتونم مرا میلیونر بکنم؟ مثلا پیدا کردم خب خرید فروشات هست، یا مثلا بازارهای مالی هست، بازار سهام است. خب آیا بازار سهام در افغانستان باز است؟ آیا نیاز به درس داره که من درس بخونم؟ چند ماه باید من درس زیرا بخونم؟ بعد از چند ماه ما چه قسم باید پیشرفت بکنم؟ اینی اهداف کوچکی هست که باعث میشه که تو آهسته آهسته نزدیک شوی به اهداف بزرگی. زمانی که هدفت بسیار زیاد بزرگ می باشد، تو اهداف کوچک در میانش نباشه، امکان رسیدن به هدف بزرگ نیست. بعد واقع‌گرایی و انعطاف پذیری است. واقع‌گرایی چی را میگن؟ یک چیزی که واقعا واقعیت داشته باشه فکر کنی.
یک انسان بگه که والا ما میخوایم که رئیس جمهور امریکا شو، ما امکانش هست از افغانستان، خب طبعا نیست برادر. تو واقع‌گرا باش، تو واقع‌گرا نباش چون نمیتونی به اون هدف برسی. خب رئیس جمهور امریکا چی تو هنوز صورت امریکا نماندن، تو باز تابعیتش کجا داری، تو در کجا قدر فعالیت سیاسی داشتی در امریکا که بخوای رئیس جمهور امریکا شی. بعد پس واقع‌گرایی باید باشه، واقعیت‌گرایی باید وجود داشته باشه و بعد انعطاف پذیری باید باشه. انعطاف پذیری چی است؟ زمانی که یک کار نتیجه نمیده شک نکنم کار خود محکم نگیری، انعطاف پذیر باشی. تا زمانی که انعطاف پذیر نباشی زود شکست میخوری. انگیزه با عدم انعطاف پذیری بسیار زود از بین میره. انگیزه تو یک چیز جالبی است که با یک کلمه بسیار کوچک میتونه که بسیار زیاد تو انگیزه بزرگ بده و هزاران جمله نتونه که انگیزه از بین ببره. از طرف دیگه هزاران جمله نمیتونه بر انگیزه بده، ولی یک کلمه بسیار کوچک میتونه تمام انگیزه از بین ببره. انگیزه یک چیز بسیار جالب است، یک انرژی، یک نیروی بسیار جالب است در بدن انسان. گاهی شنیده باشین یگان تا میگه خب چی دوستایش میگه چی از خوبی چی از بدی، میگه که والا اگه چندان چیز شده باشی، والا اگه تو آدم که 100 سال کار کنه اگه چندان چیز شده. بسیار جمله کوچک است، نیم جمله اگه در خط نشه نیم خط است، ولی نیم خط میتونه به هزاران نفر امی انگیزش ضرب صفر بکنه. برو از تو چیز جور نمیشه. تو که میشدی، تو که یک چیز میشدی یک وقت میشدی، تو سالاست که پیشتر گپ گرفتی کجا بگی نتیجه در کجاست. اینی گپا ببین که او نفر سالها انگیزه خود نگاه کرده ولی بسیار با یک جمله کوچک، خصوصا از طرف نزدیکان بسیار نزدیکش، از طرف خویشاوند بسیار نزدیکش، خصوصا از طرف فامیلش میتونه بسیار زیادی رو به انگیزه بکنه. شب روز در آنلاین مصروف هستی ولی اگه نتیجه هم داشته باشه خدا میدونه که تو یک چیز شوی. این چیزایی است که بسیار به انگیزه انسان میسازه. انگیزه بسیار جالب است می. خب بریم به اسلاید بعدی. بیشتر من متوجه شدم بسیارایتون گفتم که هدفتون در زندگی چیست، چیزایی گفتین بیشترشون یک آرزو است. خب آرزو و هدف بعض تفاوت‌هایی داره ولی در حساب نام‌ها، در حساب شکلیاتش، گفته‌هایش کلش یک قسم است، ولی تفاوت‌هایی که داره روی از اون ما کار میکنیم. چیزی است که انسان میخواد به او برسه، یک نتیجه است. هدف یک نقطه یا وضعیت خاص در آینده است که فرد برای رسیدن به آن برنامه‌ریزی میکنه و تلاش خود را به خرج میده. یعنی انگیزه او چیزی است که انسان میخواد به او برسه و به خاطر از او تلاش میکنه. یک وضعیت از در آینده است. هدف اگر ما چیزی فکر کنیم خب از لحاظ ادبی 5 دقیقه بعد آینده میگن، 1 دقیقه بعد آینده میگن. امیول اگر فکر کنیم یک ثانیه بعد خدا که من فکر کنم 1 ثانیه بعد ما آینده است، حال نیست. حال من ثانیه است که تیر شده میده. پس به این اساس هر آن نتیجه که ما میخوایم در آینده داشته باشیم، به هر آن چیزی که در آینده میخوایم برسیم، با او را چی میگن؟ او را هدف میگن. بعد در مقابل ما امید داریم. امید یک حالت روحی و احساسی است که باعث میشه انسان با آینده خوشبین باشه و باور داشته باشه که میتونه به اهداف خود برسه یا شرایط را بهتر بکنه. تفاوت ببین در چی است؟ خب زیاد تفاوت هم نیست، تفاوت اندک است. هدفی است که تو میخوای خود برسونی، امیدی است که تو خوشبین هستی که شاید به او هدف برسیم، شاید به او حالت یا وضعیت آینده که میخوایم برسیم. یکیش خوشبینی است، یکیش همون نقطه یا وضعیت است که میخوای برسی. ویژگی های هدف چی هستند؟ مشخص، واقعی و قابل دسترس است. هدف چیزی است که تو واقع‌گرا هستی، دربارش فکر می‌کنی و می‌خوای واقعا بهش برسی. معمولا با تلاش، برنامه‌ریزی و زمان همراه هست. برش تلاش می‌کنی به هدفت، برنامه‌ریزی می‌کنی و زمان می‌گیره تا به او برسی. هدف میتونه کوتاه مدت و بلند مدت باشه. در بین هدف‌های دراز مدت میتونه چندین هدف کوتاه مدت داشته باشی. رسیدن به آن باعث پیشرفت، رضایت و موفقیت میشه. طبعا که آدم هدف سر به خود هدف ناخود نمی‌داشته باشه، هدف یک با معنا می‌داشته باشه. و وقتی به او هدف میرسی باعث پیشرفت و رضایت و موفقیتت میشه. در مقابل امید چیست؟ امید ویژگیش چیست؟ یک احساس درونی است، نه یک برنامه مشخص. یک احساس است. یک انسان انگیزه و انرژی میته خود امیده. حتی بدون هدف مشخص میتونه وجود داشته باشد. بله، هدف نداری ولی امید داری. امید مثل نور است که انسان در تاریکی حفظ میکنه. اصلا
من هیچ علاقمند به امید نیست، من علاقمند به هدف هستم. یعنی امید و آرزو چیزی هسته که مثل یک چیز خیالی هست. چی آرزو و امید داری؟ ولی امید آرزو دارم که من در آینده یک میلیونر شم. والا امید آرزو دارم که برم به امریکا برم. والا امید آرزو چی؟ والا امید آرزو دارم که این کارشه او کارشه و همین قسم گپای دیگه که وجود داره. اما هدف واقع بینانه است. هدف واقعا باعث میشه که انسان تفکر بکنه، فکر بکنه، تلاش بکنه و به اون خود برسونه. پس شما بیشتر اوقات بسیاری انسان‌هایی که در زندگی میخواین جای برسن، اونها اصلا امید و آرزو دارن، اونها هدف اصلا تعیین نکردن بخواد و این باعث میشه که برش نرسن. با وقتی که نرسه والا گم مشکل زندگی ما چون زندگی تیر نشد، گم مشکل زیاد گپا بود که میخواستم برسن نرسیدن. برو تو هدف نداشتی که برسی، تو خو یک امید یک آرزو داشتی. آرزو طبعا آرزو خو یک چیز خیالی است. اگر خدا داد طالب برکت برش میرسی نکد و خلاص است. ولی هدف چیزی که واقعا میخوای خود به او برسانی. بریم پیش بریم. خیلی کم مونده جناب استاد پرواز عزیز، واقعا ببخشید واقعا طول کشید. بله. چند فرق دیگه میان هدف و آرزو هست که میخوایم بخوانم، بعد باز پیش بریم. خیلی زود خلاص میکنم، ممکن تا 10 دقیقه دیگه بخوایم خلاص کنیم. بخیر. در یک چارتی که ما داریم در پایین ویژگی چی است؟ اول تعریف است. تعریف هدف چیست؟ نقطه مشخص برای رسیدن به آن است. ولی امید یا هوپ و آرزو چیز احساس و خوشبینی نسبت به آینده است. ماهیتش چی است؟ هدف عملی و برنامه‌ریزی شده است، ولی امید و آرزو احساسی و درونی است. ویژگی نیازمندی به برنامه‌ریزی. هدف که نیاز به برنامه‌ریزی داره، نیاز به این داره که قلم یا کاغذ بگیری، هدفات نشته کنی و با خاطرش تلاش و کار بکنی. ولی امید لزوم نیاز به برنامه‌ریزی نداره و فقط یک دلخوشی برای خودت هست. قابلیت اندازه‌گیری اگه داشته باشیم، هدف قابلیت اندازه‌گیری داره. تو میتونی اندازه بکنی که خب تا چه حد ما رسیدیم به هدف خود، تا چه اندازه مانده، هدفم چقدر از ما دور است، چند فیصد از ما دور است. هدف ما 100% از ما فعلا دور است. خب یک ماه بعد تلاش کردیم یک 20% به هدف خود نزدیک کردیم، 80% دیگه مونده که به هدف خود برسیم. یعنی اندازه میشه چقدر به هدف رسیدی به هدف. بعد امید کدام اندازه وسیله اندازه‌گیری نداره. یک سال 10 سال پیش هم تو می‌خواستی میلیونر شوی، 10 سال بعد هم می‌خوای میلیونر شوی. کدام چیز برانگیز برای اندازه‌گیریش نیست. و آخرش هم نقش در زندگی است. هدف جهت میده به زندگی انسان، ولی امید یک روحیه میده، یک دلخوشی میده، ولی نمیتونه که جهت بده به زندگی انسان. آخرین موردی که ما روی از او بحث میکنیم موضوع پلانگذاری و مدیریت است. حالا این که ما هدف انگیزه هم پیدا کردیم، هدف هم به خود تعیین کردیم، هدفهای خود نوشته هم کردیم، چیز آخری که میمونه است که پلانگذاری چگونه بکنیم و مدیریت چگونه بکنیم تا که به هدف خود برسیم. باید تعیین هدف روشن و مشخص داشته باشیم. قبلا این کار کردیم، ما انگیزش پیدا کرده بودیم، رفتیم هدف گرفتیم، هدف باعث شد که انگیزه بیشتر بگیریم. بعد باید ما پلانگذاری هوشمندانه بکنیم، یعنی اسمارت پلنینگ باید بکنیم. اسمارت پلنینگ امی بعضی از آدم هوشمندا یا بگیم آدمای بزرگ نخبگان هر حرفش به یک ورد، به یک کلمه جدید تقسیم کردن و دیواید کردن. اسمش به اسمارت اسپسیفیک کردن، یعنی مشخص. هدف باید روشن باشه. بعد اسمش به میجربل، باید قابل اندازه‌گیری باشه. باید فکر کنیم که نمی هدفی که ما داریم آیا واقع بینانه هست و چند فیصد ازش دور هستیم، چند فیصد دیگه مونده که برش برسیم. دومش اچیویبل باشه، قابل دستیابی باشه هدفی که ما داریم. همین هدفی که ما در زندگی خود گرفتیم، پلانی که ما داریم که باید به برسیم، آیا دستیافتنی است یا نه؟ بیشتر که من گفتم که بسیاری هست مثلا میگه که حالا من برم، کاش که من برم دانشمند ناسا شم. طبعا تو که هزار کوشش بکن در این جامعه که دوام سازی تو دانشمند ناسا شده نمیتونی فعلا، امکانش نیست. اما ریاضی هم که بخوانی، فیزیک هم بخوانی، واقعا زیاد بخوانی، رسیدن به ناسا خیلی سخت است از طرف. مثلا تو ویزا نمیده. بعد ریلیونت باشه، مرتبط باشه با ارزش ها و خواسته هایی که میخوانی، همخوانی داشته باشه. آیا واقعا ارتباط داره با خودت، با دلخوشی های، با کاری که میخوای میکنی، با تلاشی که میخوای بکنی، با اون شرایط زندگی تا آیا ارتباط داره یا نداره؟ تو میخوای که به جای برسی،
به یک وضعیت برسی. آیا امکانش هست با این شرایطی که تو داریم برسی؟ و آخرش هم تایم بند است، محدود به زمان است. باید یک محدوده زمان باید مشخص بکنید. من چند روز قبل به همکارای خود در همین دفتر گفتم، در دفتر ما که بیادرا 1 سال دیگه وقت داریم. تا 1 سال اگه واقعا به اهدافی که می‌خواستیم برسیم میرسیم، اگر نرسیدیم دفتر دیگه بسته میکنیم. حیف است که ما کار میکنیم. یک زحمتی که شب و روز ما در دفتر میکشیم، از اینکه خب بریم یک جای وظیفه بگیریم، ما شما بهتر است دیگر شد خانه خود میریم. چه نیاز است که ما شبها تا 8 9 شب کار میکنیم ولی نتیجه هم نتبرم. پس چی است؟ محدودیت به زمان باید باشه. باید محدودیت زمانی رو باش تعیین بکنیم. خب ما تا 2 سال 3 سال آینده باید به این وضعیت برسیم. اگه نرسیم خب طبعا یک آرزوست و دست یافتنی نیست. حالا که محدودیت زمان به 10 سال بکنیم، ما تا 10 سال دیگه باید من میلیونر شم. اگر تا 10 سال دیگه هنوز امکانش نیست، پس بفهم که راهت اشتباه است یا هدفت اشتباه است. بعد موضوع دیگه تقسیم هدف به مراحل کوچک است. باید به مراحل کوچک تقسیم بندی بکنیم. تنظیم جدول زمانی و روزانه هستن. این خیلی خیلی مهم است. زمانی که هدف در کتابچه نوشته کردیم، هر روز صبح که میخیزیم باید به او فکر بکنیم و بعد ما باید یک جدول زمانی داشته باشیم. من امروز باید چیکار بکنم؟ در یک هفته چیکار کنم؟ در یک ماه چیکار بکنم؟ در یک سال چیکار بکنم؟ شاید اگر دفعتاً فکر بکنید کسایی که کار نکرده باشه برش روشخند معلوم شود یا برش به قسم ناممکن معلوم شود، ولی ممکن است. کسایی که واقعا هدف داره، کسایی که واقعا میخواد به زندگی خود برسه، همشون هدف داره. نظر به شرایط خود یا پلان روزانه گرفته، یا پلان هفته‌وار گرفته، یا پلان ماهانه و سالانه به خود گرفته. شخصا خودم حتی پلان های ماهوار دارم، پلان های 3 ماهه، پلان های 6 ماهه، پلان های 1 ساله. این ضرورت است. ولو که اگه پلان ها در روی کاغذ نوشته نشده باشد، حتما در ذهن من هست که خب تا 1 ماه دیگه صدرالدین باید به کجا برسیم، تا 3 ماه دیگه باید کجا باشه، تا 6 ماه دیگه باید به کجا برسیم. نظارت بر پیشرفت باید همیشه داشته باشیم. هر یک ماه بعد 2 ماه بعد باید خود نظارت بکنیم. باید خود ما پیش خود فکر بکنیم که خب به کجا رسیدی، به می هدفی که داری چقدر نزدیک شدی. هدف داشتن در زندگی بسیار یک چیز خوشایند است. واقعا اگر هدف در زندگی داشته باشی، زندگی خوشایند میشه. انعطاف پذیری و بازنگری که پیشتر گفتیم، باید انعطاف پذیر باشیم. اگر از یک راه نتیجه نگیری که پیشش نگیر، الهی برو پیش دیگهش، برو راه دیگه را بگیر. و بعد پاداش و تقویت انگیزه هست. با خاطر که به یک نتیجه برسیم باید ما پاداش به خود تعیین بکنیم. در 3 ماه اگر من فلانی درس خلاص کردم و او درس واقعا موفق بودم، در او من مثلا با دوستایم یک چکر میرم، یک پاداش بر تعیین بکن، یا من با فامیل خود یک چکر میرم. بسیار چیزای خرد و کوچک میتونه انسان خوشحال بسازه و انگیزه تام تقویت میبخشه. در نتیجه بریم به اسلاید بعدی. در نتیجه هدف بدون پلان فقط یک آرزو هست. یعنی هدف داشته باشیم و برش پلان نگیریم، او را نوشته نکنیم، این یک آرزوست. ولی ما اگر هدف داشته باشیم، در پالوش پلان داشته باشیم و در پالوش مدیریت داشته باشیم، نتیجه که بعد از میاریم چی هست؟ موفقیت واقعی است. با موفقیت واقعی ما واقعا میرسیم. ولی اگر ما هدف داشته باشیم، هدف چیست؟ والا میلیونر میخوایم شو برادر. اور چی پلان داره؟ هیچ پلان ندارم به خدا. هم توکلی اگر خدا بترم هر از آسمان بفته یا در آب برم، اگر کدام گنجمن پیشیم بفته، اونم قسم دیگه شو میلیونر دیگه خود راه حل ندارم به خدا. خود طبعا نتیجه نمیده. خود یک آرزوست. خدا اگر داد نداده هیچ دیگه. ولی اگر بخوای که واقعا موفق شوی، هدف داشته باشی، برش پلان بگیری و برش مدیریت داشته باشی، بالای هدف مدیریت بکنی و در نتیجه ای چی میشه؟ تو را به هدفت میرسانه. ختم برای فعلا ختم صحبت های ما هست. خب انگیزه که چیز مهم است. به خاطر چی؟ به خاطر داشتن هدف در زندگی انسان. که مطمئن باشین کسی که هدف در زندگی خود داره واقعا از زندگی خود لذت میبره با وجود شرایط سخت. این شخصی است که معاش کم داره، زندگیش سخت است، چالش‌های داره، چالش‌های مالی داره، چالش‌های دیگر در فامیل داره، در خانواده داره، شخصی داره، همه چالش‌ها را داره. ولی چیز که هدف داره، هدفمند است. وقتی که او هدفمند بود، هدف داشت، چی شده؟ یک دلخوشی براش پیش اومده و واقعا لذت میبره زندگی خود. از یک انسان ناامید کده
از یک انسان بی هدف که یک انسان هدفمند لذت میبره. یک انسانی که بی هدف است در اروپا زندگی میکنه، در امریکا زندگی میکنه، از او آدم کرده یک انسانی که در افغانستان زندگی میکنه و هدف داره او لذت میبره از زندگی خود. چرا؟ چون اون هدف باعث میشه که هر روز زحمت بکشه، کار بکنه، فعالیت بکنه. ولی یک انسان در اروپا هست خورده خواب است. چی هدف داری؟ هیچ ولی هدف ندارم به خدا. چی کار میکنه؟ هیچ کار نمیکنم. دولت چند صد یورو میتکدم زندگی رو میچلانم. باور بکنن زندگی خود لذت نمیبره. خب بیاید به بخش فری مایک بریم. فقط 10 دقیقه دیگه وقت ما را بدین یک فری مایک داشته باشیم. بعد باز همکاران ما مایک خاص گرفتن از پیش من. واقعا من زیاد صحبت کردم، شاید همکارانم چی میگنش محمدی صاحب ریکورد شکست 3 ساعت فکس. ریکورد ویبینارا شکسته شد. بسیار تشکر از انرژیتان، ممنون. اگر هم استاد پرواز بزرگوار فرصت بدی که بزرگوار است که جای رفتنی است، بعد از این باز ان شاء الله ما برای مسئولین و چیز است صحبت میکنیم. بسیار تشکر. در خدمت هستم جناب رئیس. محمد تشکر بسیار زیاد جناب رئیس. بسیار سلامت باشین. لطف میکنین. بسیار تشکر. شاید تا 2 ساعت دیگه خلاص شد. بفرمایید استاد پرواز عزیز. محمدی عزیز، نام خدای تو آفرینت مانده نباشی. میگه از احمد ابن عبدالله خجلستانی را پرسیدن تو مرد خربنده بودی، به امیری خراسان چون افتادی؟ گفت به بادغیس در خوزستان روزی دیوان حنظله بادغیسی همی خواندم، بدین 2 بیت رسیدم: مهتری گر به کام شیر در است، شو خطر کن ز کام شیر بجوی. یا بزرگی و عز و نعمت و جای، یا چمردانت مرگ رویاروی. دایه در باطن من پدید آمد، به هیچ وجه در آن حالت که اندر بودم راضی نتوانستم بود. هران را بفروختم و حسب خریدم و از وطن خیش رحلت کردم، به خدمت علی ابن لیث شدم، برادر یعقوب لیث صفار. و باز دولت صفاریان در ذروه اوج علیین پرواز همی کرد و علی برادر کهین بود و یعقوب و عمرو را بر او اقبال تمام. و چون یعقوب از خراسان به غزنی شد از راجبار، خلاصه مرا در یک قصهش براتون بگم، در جمله از عسکرایش مرا شامل کرد. بعد از اون میگم من از اون لشکر سواری 100 بر راه کرده بودم و سواری 20 از خود داشتم و از اقطاعات علی ابن لیث یکی کرو خریب بود، دوم خواف نیشاپور. اینجا رفتم و اینا را گرفتم و بعد در نیشاپور که آمدم اینا برای من خراج ندادن، شوریدم و سربازم از اطاعت صفاریان و من امیر خراسان شدم، امیر نیشاپور. خراسان که میگه نیشاپور مقصد شد. و باز کارش میگه به جای رسید که در یک روز مثلا 500 دیناری بخشش میداد. مهتری گر به کام شیر در از، شو خطر کن ز کام شیر بجوی. اینی تاثیر ادبیات است، تاثیر شعر است. ببینین که چی کار میشه. یک آدم یک خربنده بود، خربنده یعنی خرکار بوده به این شکل. قصه دیگه شو براتون بگویم. امیر نصر 4 سال در هرات، اینجا دادل جان هم است، در هرات گذاره میکرد. انگور هرات بود و مالن بود و کراخ بود و چی اینا برسید میخورد. گفتن ما این بخارایی ها گفتن ما زن فرزند ما از خانه دور موندیم، چی کار کنیم؟ آمدن دست پای رودکی را گرفتن که چطور میشه. برای تو پول میتیم یک کاری کو که امیر رکت کنه. بازی میگه میسره برش که بوی جوی مولیان آیت همین، یاد یار مهربان آیت همین. ای بخارا شاد باش و دیرزی دیگاش نمیخونم، میرزی تو شادمان آیت همین. و اینجا که میرسه میر از جای خود بر میخزه بدون که نعلین و موزای خود در پای کنه و طرف اسب خود میده و هی به طرف راه میفته تا 2 فرسنگ میگه موزه و شال ایناش در پشت میبودن. این از تاثیر ادبیات. ادبیات در انگیزه شما سخت تاثیر میکنه. سلطان محمود غزنوی عیاز بسیار دوست داشت. این مویای زیر زدن کوتاه کردن. قار شده بود و آدم میخواست بکشه و سلمان میخواست بکشه. آنسوری به دادش رسید و خودش هم بسیار جگرخون بود. باز برش میگه که چی جای کی ای به سر زلف بوت از کاستن است. زلف بوت از کاستن کوتاه کردن. چی جای به غم نشستن و خواستن است. باز میگه جای طرب و نشاط و می خواستن است، کار آستن سرو ز پیراستن است. ببینید این برازی و یک جمله میگه کار آستن سرو ز پیراستن است، یعنی سرو به خاطر بیارای با قیچی کنی. یعنی سرو تو هم سرو عیاز که است، سروزی اگر مویاش قیچی کنی که دیگه مراسه کنی محمود خوش میشه و دهان جنسوری را با سکه. در این سالهای آخر ما چند سال پیش داود خان وقتی رئیس جمهور شد
یک دو تا شعر بسیار خوبش این چی قرار داده بود. میگفت که از همین مذهب زنده دلان خواب پریشانی نیست، از همین خاک جهان دیگری ساختن است. و یا میگو به پرواز و شاهینی بیاموز، تلاشی دانه در خاشاک تا که چطور آدم بیدار میکنه، آدم چی میسازه. نقش ادبیات بسیار زیاد است، بسیار به شکل‌های مختلفش. همه ادبیات پر است. مثلا حافظ میگه یوسف گم گشته باز آید به کنار، غم مخور. وقتی تو مسافری داری و از احوالی نداری نمیفهمی چیکار میشه. یا این دل غم دیده حالش بشود، دل بد مکن، این سری شوریده باز آید به سامان، غم مخور. ما جوان بودیم، مظاهره میشده دهه دموکراسی، جوان مکتبی بودیم، باز ما در جمله مظاهره‌چی ها میرفتیم، باز بالا میشدیم کسایی که مظاهره وقت خوب بودن اگه پسانو خرابی کردن، میگو بشکند نازمان مشتی که بازوی ضعیفان دست زورمندان بشکند. ببخشید، نازمان مشتی که دست زورمندان بشکند دستی که بازوی ضعیفان بشکند. و باز میخوند میگفت در جاده هموار دویدن هنرش چیست؟ هموار دویدن هنرش در خم و پیچ است. شما در خم و پیچ بدوین، بازو وقت است که شما هنرتان نشان میدید. ادبیات خودش هنر است، هنر زبان است، ولی کارش همین کار است، همین مقاومت است، همین اندیشه بخشیدن است، همین انرژی بخشیدن. کار بزرگش همین است که جناب محمدی امروز گفتن. ولی کار دیگهش که در سالا متوجه شدیم تلطیف عواطف است. عاطفه‌های شما را لطیف می‌سازد، شما را رقیق می‌سازد، شما را حساس می‌سازد، شما را ذهنیتتان زیبا می‌سازد، شما را زیبا پسند می‌سازد. تربیت هم سابق با وجود داشت، حالا خود روانشناسی تربیت می‌کنن. مثلا تاریخ هم به وجود داشت، حالا تاریخ علم جبران، تاریخ بیهقی خودش ادبیات هست. به هر حال عرض سلام و صمیمیت دارم خدمت جناب رئیس سالنگی عزیز، عادل جان زمانی گران قدر، دیدیمشون که خسته بودن چای سیاه رو دم بدم میزنن و همه دوستا. نام خدا به جناب محمدی عزیزم سلام عرض میکنم. واقعا ریکورد قایم کردن، بسیار زیاد در نخست از ادبیات گپ زدن. البته در نخست صدای همیشه گیرای ملایل جان سالنگی رو شنیدیم که صدایش کاسودگی است و ما را اخطار میداد که به هیچ چیز نزنید، اما که گپ میزنم بعدم هیچ دم تلفن خو سایل نمیکنم، میملک کنم اشتباهات پیشم سایل. بعد از فوزیه جان سانگزی که تقریبا بار اول است که نه، بار اول که نیست، ولی این بار بسیار زیبا اینا گردانندگی کردن. زبان فارسیشون بسیار عالی است. اینا گردانندگی پشتوی وبینارهای ما هستن، بسیار عالی بود فوزیه جان. بعد زهره جان میرزاد تلاوت قرآن کردن و بعد خانم امیمه جان صافی دانشگاه رو معرفی کردن و امروز متوجه شدیم که 16,000 محصل ما داریم در دانشگاه. 14,000 و 16 این امسال ما 2,000 دیگه زیاد شده است. حتی تیم نشرات ما کار بسیار عالی کردن، همیشه اینا زحمت میکشن، کار بسیار بزرگی برگردن اینا گذاشته شده است. تیم نشرات معرفی جناب سعدالدین محمدی را انجام دادن که مهمترین نکاتش بود که در سال 2019 استادیار شدن در ادبیات در پانتون کابل و انگلیسی درس میدادن و دیگه ای که فارغ التحصیل شدن در سال 2023 و 2022 و 2023 شامل دانشگاه عالی نظام شدن. و حال رئیس ما هستن رو نگفتن، من میگم رئیس بسیار عزیز و ارجمند ما هستن که نام خدا یک دفعه مایک داده شون افتاد والله که استاد کنن. جناب سالنگی بعد صحبت کردن. صحبت جناب سالنگی همیشه غرا گیرا پر از جاذبه و کاریزماتیک است، ما بسیار با دقت گوش میکنیم. و بعد فوزیه جان عزیز تقاضا کردن برای سخنگوی اصلی برای جناب محمدی عزیز و بعد اینا شروع کردن به موضوعات. و یک چیز خوبی که در وبینار امروز ما متوجه شدیم که از فن فاصله گذاری جناب محمدی کار گرفتن. فن فاصله گذاری است که بارتولد برشت یک نویسنده آلمانی است، او به کار برده. این درام نوشته میکنه، تئاتر نوشته میکنه. تئاتر از طور است که در مابین تئاتر یک دفعه میگه که شما امروز صبح چی خوردی، در خانه چی گپ است، یک دفعه اینا رو بیرون میکنه از این روالی که وجود داره، اینا رو متوجه میسازه که اینا شخصیت‌های مستقل هستن و در کنار تئاتر قرار دارن. جناب محمدی هم با سهم دادن دکترای عزیز ما و محصلان گرانقدر ما این موضوع رو بسیار زیبا عمل کردن
که اونا رو سهم دادن. به هر صورت موضوعشون بسیار عالی بود. نقش انگیزشی ادبیات در مواجهه با چالش های اجتماعی و ما دیدیم که انواع و اقسام ادبیات اینا ذکر کردن. نخست داستان بود که بسیار افزار انگیزشی بود. اول داستان بود از نظر جناب محمدی که خب شخص خود ما موافق نیستم، من شعر میگم بسیار مهم است، و دوم شعر بود و سوم هم پیام ها بود. و خب مشکلات عظیم و عدیده را در رابطه با نقش جامعه و اینا دیدن، سنجیدن و از مسئله چی گرفتن، ریسرچ کردن و فیصدی های مخصوصی گرفتن و اینا بسیار جالب بود. بعد راکجان آبیل سخن گفتن. از راکجان بسیار تشکر، بسیار زیبا سخن گفتن، آفرینشون. با یک زبان زیبا و فصیح سخن گفتن. بدون شک حق به جای آوردن. شاگرد ادبیات هستن. حسنا جان که نبودن، من متاسف هستم که اونا نوبتشان نشد، نام بدن، ولی به جایش یک بازم راکر جان با زبان انگلیسی کار کرد. چه انگلیسیش خویست است. آفرینت. بعد ابتکاری که محمدی عزیز انجام دادن، باز مسئله رو نقش دادن و اونا رو به سخن گفتن کشوندن، مایک برشون دادن. این دخترکای ما هم سازی بازی با سخن گفتن. ما در جمله دیگران بر صورت یک دختر عزیز، یک مسئله گرامی ما با لهجه شیرین و پاک هزارگی صحبت میکنه، چقدر لذت میبردم. آفرینشان. لهجه رو نگاه کنین، لهجه های ما کلش به زبان ارتباط داره و همیش ارزش های ما هستن، یعنی غنیمت و دارایی زبان ما هستن. و جناب محمدی بعضی داستان ها را یادداشت کردن از ادبیات جهان، از انگلیس، و این کارشون نیست. در این بخش واقعا استاد متخصص زبان انگلیسی هستن. از جمله مثلا پیرمرد و دریاها از ارنست همینگوی، این ماهی را میاره و این ماهیش میخورن تا در بغل ماهی را میخورن. اصل داستان تو این ماهی را نهنگای دیگه میخورن، کوسه ماهی ها میخورن. این ماهی کلان میاد در چی میاد در ساحل میاد که دیگه استخوان ماهی کدش هست و هیچ مایوس نمیشه، روز دیگه باز میره جال اندازه. بسیار داستان زیبا. دین کشود بود، کاغذ پرازبان و هزار خورشید درخشان اینا، و اشعار خواندن، اشعار انگلیسی خواندن، اشعار پشتو خواندن. خلاصه یک ویبیناری بود که همه چیزی بگوی داشت. واقعا بار اول بود. بسیار تشکر از لطفشان، از قوت و انرژیشان و از دوستایی که سهم گرفتن و گوش کردن و از اونها هم سپاسگزار هستیم. و من هم با این مقدار سخنان خود ختم میکنم. اگر چیزی مونده باشه، یادم باشه که من از یادم نره که انجمن ادبی بانو واقعا درخشیده در ادبیات. در دانشکده ادبیات ما انجمن داریم به نام ادبی بانو، دانشگاه آنلاین زن، و کارهای ما بسیار فوق العاده است. از جمله فرناز جان اروگزایی که مسئول داستان است، بسیار زیاد کارش درخشندگی است، و خودم راکه جان که مسئول تشکیلات و سر و سامان دادن ماست، بسیار کار میکنن. همه دوستای ما زحمت میکشن. بر صورت بسیار تشکر. یک قصه که آخر بکنم و خاموشم. سعدی یک گلستان داره که یک آدم گناه میکنه، پادشاه میخواست بکشن، بادی دو میزد، زیر زبانی این پادشاه رو دو میزد. این پادشاه میگفت که چی میگه؟ یک وزیرش یک نیت نیک داشت، یک نیت خوب داشت. بازی میگه که الکاظمین الغیظ و العافین عن الناس. از معنیش تو است که میگه کسایی که خطا میکنن، خطاکار هستن، به گناه میکنن، ولی بخشنده های بزرگواری وجود داره که اینا میبخشن. این یک وزیر دیگه خیلی سر طرفی آدم بدخلق و بدنیت بود، گفت دروغ میگه. همین چی هست؟ این دو میزنه خودتا. این پادشاه گفت امی دروغ مصلحت آمیز از این بسیار بهتر از این راست فتنه‌انگیز تو. گفت امیر ما بخشیدم به خاطر که تو بسیار چی هستی، تو آدم مضر هستی. این زبان خرد تاثیر میکنه. زبان در دهان خردمند چیست؟ کلیدی در گنج صاحب نه تا مرد سخن نگفته باشد، عیب و گناهش گفته باشد. بسیار تشکر دوستای عزیز. ببخشید که من پرگویی کرده باشم. فاوزه جان بسیار تشکر. همین مقدار از ما بس. زما د هیلو سرطلان بیا مهربانی بفرمایید شما. سلامت بخیر باشین. بسیار زیاد تشکر استاد پرواز عزیز. واقعا صحبت‌هایتون من همیشه لذت میبرم و واقعا صحبت‌های عالی می‌داشته باشه. یک موضوعی که در شما خوشایند است که همیشه گوش میگیره
باور بکنین اگر امیال مرا بگی که چی گفتی دوباره یادداشت کرده بگو برام یادم نمیمونه، ولی خیلی دبل یادات هم شما را گفتی خوش من دارم. دو بارم گفتی بعضی چرا باز یادم نمیمونه. بله خب زیاد بود بازات، ولی یک عادتی که از شما خوشدارمی است که یادتون میمونه همه چیز و همه چیز به نحوی در ذهن یادداشت بگیرید که خب این موارد در وبینار بوده و این گونه وبینار پیش رفت. خیلی عالی. از جناب استاد عزیز سلامت باشین، بخیر باشین. بانو صافی عزیز مرا اجازه بدین کمی دیگه هم صحبت داشته باشیم، بعد باز شما صحبت بکنید و نمیدونم سوال میگیرین یا نمیگیرین یا خطامه میپاشین، به دست خودتونه. ما فقط یک 7 دقیقه دیگه وقت میگیرم از پیش شما، بعد باز یک چند سوال من میگم داشته باشیم اختتام بدیم به برنامه خود. خب در بخش آخر حالا که فهمیدیم که ادبیات انگیزه میشه، حالا که فهمیدیم که هدف چی است، انگیزه چگونه به وجود بیاریم، مدیریت و برنامه‌گذاری چگونه بهتر است و چیکار باید بکنیم. ببین یک چند نفرتان بشنویم که خب هدف های در زندگی دارین یا خیر. اگر دارین هدف، آیا پلانگذاری و مدیریت کردین اون یا خیر و آیا برش رسیدین یا در تلاشش هستین؟ اگر هدفتان بگوین واضح بهتر است. ممکنه قدر کسان نشناسیتون، اگر میگن نه ولی ما را کس نشناسه باز یگان چی میگن زبان استعاره است، فقط کنین کسی نفهمه که هدف شما در زندگی واقعا چی است. یک چیز دیگه که یادم رفت که هدفی که دارین آیا برش انگیزه دارین یا خیر. اگر انگیزه دارین و انگیزه چی است؟ 3 مورد. آیا هدف دارین؟ اگر دارین چیست؟ آیا انگیزه برش دارین؟ اگر انگیزه دارین چی است؟ و آخرش هم که به خاطرش واقعا چیکار کردین؟ کدام پلان ها و مدیریتی رو پیش گرفتین و آیا باش رسیدین یا خیر؟ بیا ما کوشش میکنم بسیار زود خلاص بکنیم چون واقعا طولانی شده. ما واقعا طرف ساعت سیل نمیکردم چون باز همین طرف ساعت سیل کردم به من استرس میده. مثلا من 50 اسلاید یا 40 اسلاید دارم، وقتی با اسلاید 17 و 18 باشم و ببینم که 1.5 ساعت تیر شده، من خودم استرس میگیره. والا صدودین تیز برو که مبادا که مردم بگه که چه قسم آدم این تا نیم شب مرشان. let's start with کریمه رسولی. کریمه رسولی ببخشید با کریمه رسولی شروع میکنیم. بانو رسولی. بانو رسولی عزیز هستی؟ بریم با زیبا سفری بریم. بانو زیبا سفری، پی اچ زیبا سفری 3. سلام ارادت خدمت همه حاضران. استاد گرامی، استاد ما مثلا نظر به هدف ما بلند مدت کوتاه مدت داریم. بلند مدت اولین هدفی که من دارم میخوام یه روزی حتما یه جای من یه معلم شه، یه معلم خیلی خیلی موفق. از این بگو من به هر راه این کتابا رو مثلا صبح 20 دقیقه نیم ساعت کتاب میخونم. و کوتاه مدتم میخوام خیاطی کنم. داخل این خیاطی من میخوام یه کلاس مثلا زبان بخونم تا وقتی که من میخوام معلم شم به اون برسم. با آرزوهایم اگه بگه من رشته فارمسی میخوام دکتر خودم باشم، مثلا بهترین نحوه زندگی خودم رو داشته باشم. این از هدف من، این از پلان گذاری. آیا انگیزه دارین به خاطرش؟ بله استاد. مثلا من وقتی که میخوام خیاطی برم حماله، من آموزشگاه میرم تولید، مثلا یه خیاطی تولیدی میرم، از صبح کار میکنم تا شب. انگیزم این است که من راه دارم برای رسیدن این که بلند مدت معلم اینش استاد اونقدر معلوم نیست، چون من میخوام تو 1 سال دیگه این زبانم رو تکمیل کنم. مثلا بخش بندی که پیش خودم کردم، بعد از 4 سال این رشته‌ای که میخوانم ادامه میدم. بعد از اگر شد مثلا افغانستان شایدم تا 4 سال خیلی تغییرات انجام بده، من میتونم این رشته‌مو دوباره اونجا حضوری بخوانم، این معلمی که میخوام بشم برسم. آلیس شکر بسیار زیاد. بیاین از بانو نوری زمانی بشنویم. بانو نوری هستین؟ نه رفتیم. بانو
بفرمایید. استاد محترم ببخشین صدای مرا دارین؟ بله سر. چون قبلا صدا کردین متاسفانه مشکلی نداشتم، نتونستم مایک ما آن کنم و فعلا اگه اجازه تان باشه. بفرمایید. سلام به شما استاد محترم و همه استادان گرانقدر و همه محصلین عزیز. کریم رسولی هستم، محصل سال اول انگلیسی. پلان ما هستند که البته امید آرزویم که بخیر بعد از اینکه پانتون خلاص کردم و به یک ترنسلیتور در بخش زبان ادبیات انگلیسی شوم و فعلا مدیریتی که به طور مثال پلانی که فعلا شروع کردیم است که بعضی کورس‌های آنلاین هستن همچنین مسائلی، چون قبلا یک جمله که مرا خیلی انگیزش میده و هم در زبان ادبیات انگلیسی هستن یزن که everything nothing is free and nothing is easy, you should pay the cost before you get your dream. In here this sentence tell us that when you get something you should pay attention, or maybe you get something and you should have a plan in order to get it. And you should have a plan because without plan is nothing is impossible and nothing is easy to get it. و این جمله همیشه جمله است که مرا انگیزش میده و برام کمک میکنه تا در راهی که مثلا قدم گذاشتیم پیشرفت کنم و امیدم دارم که بخیر قبل از پانتون در سال دوم ان شاء الله به امیدم برسم. آفرین، خیلی عالی. بریم از بانو شیلا شخص. I'm really sorry. I'm not able to read your name. Yes. شیلا شیخزی. بانو شیلا. سلام استاد محترم، سهیلا ایساقزی است. ایساقزی؟ بله. باید اگران هایفن باید استفاده بکنید در میان نام که در انگلیسی که فهمیده شود. بفرمایید. بانو ایساقزی بفرمایید. Sure. I think کافی است. بیان بر فعلا کافی است. باز روز دیگر خواهد بودیم که بشنویم از هم دیگر. بر فعلا فکر میکنم خیلی طولانی شده و نیاز نیست که صحبت‌های داشته باشیم. یک نفر اگه آخر داشته باشیم از گیچا مرویس، بعد دیگه باز کافی. درست؟ گیچا مروی. رئیس بگرانقدر. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام به همه که در ویبینار حضور دارن. بعد خوشحال هستم از این ویبینار، از این جلسه. بعد تنها انگیزه و هدف من، آرزوی من این است که این پوانتونی که میخوام تموم کنم، به هدفم برسم. بعد میخوام یه خیاط خوب شوم. البته الان 50-50 بلدم، دارم خیاطی میکنم بینون و خیلی علاقه دارم و در کنارش میخوام آرایشگری رو یاد بگیرم. کلا منظورم اینه آدمی که هدف داشته باشه میتونه بهش برسه، مخصوصا آرزو داشته باشه. آرزو خیلی خوبه. مثلا آرزو میتونه جوری کنه که زودتر به هدفت برسی، مثلا خوشبین باشی به هدفت. کلا هر کس هدف داشته باشه میتونه بهش برسه. مهم اینه که مثلا اقدام کنی. تنها چیزی که تو زندگی خیلی مهمه، بعضیا هستن هدف دارن ولی اقدام نمیکنن، همش مثلا اون میشه به قول شما مثلا میشه یه آرزو، خیال بافی. ولی در کل منظور من اینه هر کس هدف داره باید اقدام کنه، باید عمل کنه. خیلی ممنون از شما، ممنون از ویبینارتون. سلامت باشین. تشکر بسیار زیاد. با همین صحبت‌ها دیگر کافی است فکر میکنم. تشکر بسیار زیاد از همه‌تون که تا فعلا حضور داشتین. واقعا با وجود که 3.5 ساعت بود و من فکر میکردم از صدم پایین بدیم، ولی الحمدلله هنوز 180 نفر هستیم. تشکر بسیار زیاد از تیم وبینارها که واقعا زحمت کشیدن، واقعا کار کردن و من پوزش میطلبم که ما کمک در همکاری با اونا کمی سستی میکردم. گناه من نبود که مصروف بودم. تشکر بسیار زیاد از گرداننده های محترم، از بانو سانیزه، از بانو صافی، از بانو هابیل، از بانو فضلی، از همه‌تون که زحمت کشیدین، از بانو همدرد عزیز آموز وبینارهای ما و تیمشون که واقعا کار کردن، زحمت کشیدن. تشکر بسیار زیاد از هیئت رهبری دانشگاه
واقعا زحمت کشیدن، کار کردن، برای ما زمینه را مساعد کردن. ما واقعا علاقمند صحبت هستم، علاقمند شنیدن هستم و این خیلی به من لذت بخش است. بخیر سلامت باشین. من مایک واگذار میکنم به بانو صافی یا بانو سانگزای عزیز، شما ادامه بدین. بخیر سلامت باشین. زما د هیلو سره ګلان بیا په خندا ښکاري، ځکه رقیب بیا په غمونو کې په ژړا ښکاري. غمونه تش جامونه تش دي د یارانو زموږ، ځکه خو ورانه میخانه نن خوا په خوا ښکاري. نړۍ مننه کوم ښاغلی رئیس صاحب ستاسې د ښکلي پروګرام او ویبنارونو څخه او زموږ د ټولو ګډونوالو څخه چې تر دې دمه زموږ سره واقعا چې ډېر زیات زړه پورې پروګرام و زموږ د ټولو لپاره. اوس هم د پروګرام پای ته رسېدلي یو. ستاسو د ټولو حضور نه یو نړۍ مننه. موفق او کامیاب اوسئ. مدیر صاحب اگر سوالات بگیریم میشه یک چند